خدا رو شکر بالاخره وارد ضبط شدیم. چطوری بودم؟ خوبم مرسی. سلام. آره اذیت شدم، نیم ساعت داشتم این کارایی میکردم که بس. ببین من خودم مشکلم با ایران همیشه همین چیزاست دیگه، چیزای فوق العاده بیسیک، یعنی وقت و زندگی آدم میره، ولی تو ایران یه مقداری آدما عادت کردن. البته من فکر میکنم تو کانکشن تو اینا خوبه، ولی فکر میکنم هنوز اینستاگرام و اینا فیلتره یا فیلترش کردن. یه مقداری این بحثا تو ایران زیاده و من نمیدونم با توجه به کاراکتر و شخصیتی که تو داری و کاری که تو میکنی ایران اذیتت که 100% کرده، ولی چطوری میبینی این قضیه رو؟ یعنی ببین مثلا همیشه کارهای مختلفی دارم. من همیشه میگم تو کارا 80% انرژیمون صرف چیزای الکیه. یعنی مثلا برو اینه داره، برو اونه داره، این مجوزو بگی، این کارو بکن، این اومد فلانی شکایت کرد، کارگرت فلان اینجوری شد، چیزایی که خب تو دنیا خیلی، یعنی تمرکزمون رو مثلا اگه تولید داری یا اگه ساخت داری یا اگه هر چیزی هست 20% اونه واقعا. خب اگه تجسم کن که مثلا 90% رو اون اصل کاره باشه، کیفیت خروجی کار من میز میسازم، صندلی، حالا هر چیزی که نمیخوام واردش بشم، یه سری کارهای دیگه دارم، چقدر بهتر میشه تا اینکه 20% اون باشه. همونه. ولی یه استاد دانشگاهی میگفتش که ما انگار داریم یه چیه داستان حماسی و زندگی میکنیم. خب هیجان داره، انگار ما جای رستمیم، مثلا به جای اینکه جای مثلا اون خواجه باشی که تو قصر نشسته و صبح تا شب غذا میپزه همه چی روتینه، ما انگار جای رستمیم. امروز بعد به جنگ دیو سفید بریم، فردا به عادت کردیم انگار به این تو افسانه زندگی کردنه. ببین اپورتونتی کاست هم آخه داره، یعنی شاید من فکر کنم کاری که ما ایرانی‌ها دیگه عادت کردیم به این بدبختی‌هایی نیست که این بدبختی‌ها رو تحمل می‌کنیم. اپورتونتی کاستش اینه که یه سری کارهایی که بابتش تایم بیشتر پیدا می‌کنیم و دیگه انجام ندیم، چون مثلا شاید مثلا من نیم ساعت از صحبتم با تو کمتر میشه به خاطر اینکه مثلا نیم ساعت ستاپ طول می‌کشه. یعنی یکی از معمولا چیزایی که ما تو زندگی حسابش نمی‌کنیم اپورتونتی کاسته. حالا اینو مثال میزنم نه به خاطر حال شرایط ایران بخوایم بگیم ایرانمون اینطوری و اینا، ولی کلا تو هر کاری داری میکنی یه سری کارهای دیگر رو نمیکنی دیگه، یا هر جا یه وقت گرفته میشه کارهای دیگر رو نمیشه کرد. ولی حالا بذار من توی کامنت ها تو توییتر اینا برای من این بود که آقا با هوتن هاشمی صحبت بکنه اینا. بعد من اینجا بودم که هوتن هاشمی اسمش آشناست، بعد رفتم یکم نگاه کردم و اینا. یادم اومد که اون موقع که من توی ایران سفارشخانه غذا یه سایت ریحون رو داشتیم، اپلیکیشن ریحون رو داشتیم و اون موقع دوره استارتاپ ها بود، میشه طرفای سال 2014 15 که اوایل این بود که استارتاپ ها خیلی دیگه داشتن شروع میشدن و اینا و همه دنبال ران کردن کمپینای باحال بودن. من اسم تو رو اون موقع از تیم مارکتینگ اون به اسم تیم ردلاین و بچه‌ای که بیشتر برای پارس آنلاین داشتن یه سری پروژکت‌های خیلی باحال و اینو انجام میدادن شنیدم و اتفاقا فکرم میکنم که حالا احتمالاً چون ما خودمون یعنی ریحون خیلی پیگیر کارهای کریتیو بود، یکی از علاقه‌های من برای استارتاپ درست کردن جدا از بحث بیزینسیش و تکنولوژیش و اینا اینه که به تو این فرصت رو میده که مثلا براش ساوند ترک درست کنی، براش مارکتینگ بکنی، براش تبلیغ درست بکنی. یه حالت اینه که همه زوایای یه کار کردن رو بهت میده و منم علایقم زیاده. من فکر کنم تو هم این مشکل رو داری که وقتی ازت میپرسن هوتن چی کار میکنه یا کار چیه، شاید به قول خودت یه 5 8 دقیقه باید صبر کنی تا توضیح بدی، چون آدم چند بعدیه و سخت هم هست یکیشون بخوای انتخاب کنی، بخوای بگی آقا من هنر رو دوست دارم، من نمیدونم ورزش رو دوست دارم، من موزیک دوست دارم. خیلی سخت آدم بخواد این انتخاب کنه. من هم یه همچین مشکلی دارم. ولی اگه بخوای خودت معرفی کنی چی معرفی میکنی؟ بماند که در پادکست طبقه 16 ما معمولا اصلا معرفی هم نمیکنیم، یعنی معمولا تا دقیقه 20 ما همینطوری میریم جلو بدون اینکه کسی معرفی کردن. ولی فکر کنم موضوع جالبی باشه که اصلا تو خودت چجوری میبینی، چون منم این مشکل رو دارم. ببین من یه روزی نشستم و همین فکر کردم، دیدم این بچه‌ها اشتراک این کارام چیه، به این رسیدم که خلق کنندم، یعنی دوست دارم یه چیزی خلق کنم. خب مثلا الان کارم مثلا کار تولیدی داره، اوکی، مهندس صنایع هم کار فنی میکنم، مثلا هیچ کس هم نمیدونه. بعد ویدیو میسازم، بعد از اون مگه خونه میسازم مثلا تو فلان جا، بعد رستوران میزنم. ولی از خلق کردن اینه که اونو بسازم. مثلا وقتی رستوران روتین میشه یا اون تولید روتین میشه خیلی لذتی نمیبرم. یه خط تولیدی راه بندازم، اون خلق کردنه با یه چیز کریتیو، یعنی خلق همینطوری هم نبگم مثلا 20 تا خونه یه شکل میسازم، معماری مدرن و نمیدونم باکس و فلان داستان. خلق کریتیو اون چیزی که به من میشینه و علاقه دارم. انگار مثلا یه جوری مریضی هم دارم دیگه، نکنم مثل کسی که ورزش میکنن نمیکنن حالشون بده، نمیکنم حالم بده. یکم این دلیلش اینه. دلیل دومش اینه که خب تو ایران
تو نمیدونی داستان چی میشه دیگه. مثلا یکی از فلان چیز تولید میکنه، فردا میگن واردات این مواد اولیه‌اش ممنوع، تعطیل، بعد بری سر کار دیگه. باید یه سبدی داشته باشم محصول که اگه فردا این اینجوری شد، اون اینجوری شد، این اینجوری شد، بالانس بشه درآمدم و کارم. یکم دلیلش همون هست، همیشه نگرانی هستش که اگر این بشه چی میشه، اگر اون چی بشه. یه سبدی از کارهای متفاوت تو همیشه باید داشته باشیم. خودت دیدی دیگه آدما مثلا یه اتفاقی هست، حالا اصلا شرایط ایران نه، یه کرونا میاد، یکی از آشناهای ما بود بحثش بود، کرونا اومد کل زندگیشو پول سرمایه کرده، یه کاری راه انداخت، خورد به کرونا، کل زندگیش از بین رفت، از صفر شروع کرد. نمونهش خود ما، یعنی یه جورایی توی اون بازه زمانی که من ایران بودم، تقریبا وقتی کرونا شد و تمام رستوران‌ها تعطیل شد، یه تیر خلاصی بود به سایت‌های مثلا سفارش آنلاین غذا و توی اون بازه زمانی ریحونه بخشید. یه جلسه من یادم خودم بودم و بچه‌ها من دفتر ما جردن ریحونه، نه خودت هم بودی یا نبودی، یکی دو نفر اومدن، حضور ذهن نداره، یه دفتر ما اومدیم یا شما اومدین؟ نه شما اومد، از ریحون اومد، یکی دو نفر یه پروپوزالی هم دادیم ندادیم یادم نیست، ولی یه آشنایی اینجوری هم هست شاید. آره من میگم من یادمه توی اون بازه زمانی و من مثلا من همیشه دنبال این بودم که به واسطه این که الان سرمایه داری و وقت داری و زمان داری و میتونی باجت داشته باشی برای اینکه مثلا این سری کارا رو انجام بدی، حتی یک مارکتینگ ویدیو هم میتونه یک کار خلاقانه باشه. یعنی مثلا من با یادم مثلا با رامین کینگ رام صحبت کرده بودم برای مثلا ساوند ترکمون که مثلا اگه بخوایم یه صدایی داشته باشیم که برندینگ مثلا ریحون باشه چطوری میتونه باشه. یه آهنگ حتی ساختیم با یکی از بچه‌ها که موسیقی حالت سنتی داشت و تمام اتفاقا موزیک ویدیو که نه تبلیغ داشتیم روش خیلی آهنگ داشت، همه رو با تار و ستار زده بودیم. میگم من خودم علاقه من به داستان استارتاپ این چند بعدی بودنشه، اینی که حالا به واسطه اون میتونی خیلی کارهای دیگر هم بتونی انجام بدی. و منم خودم الان این چالش رو دارم که آقا مثلا من اگه خودم بخوام توضیح بدم، من خودم رو تو چی میبینم. حالا وقتی میگی خلاق و یا کریئتور یا سازنده، آیا حتما تو اینو توی یه چیز توی یه به وجود اومدن یه چیزی که حتما پابلیش بشه و پخشه و بقیه ببیننش میبینی؟ یعنی حتما باید یه چیز به وجود بیاد، یا ممکنه مثلا یه قطعه موزیکی حتما باید پابلیش شه تا خودت کریئتور بدونی، یا باید ازش درآمد داشته باشی تا خودت کریئتور بدونی؟ اصلا تایتلش کریئتور گفتی یا سازنده؟ خلق کننده. محمد رضا که باهات صحبت کرده بود یه بار که تو که کلاسای من محمد رضا لطف میکنه به عنوان استاد مهمانی که یک خلاقیت یکی از دوره‌ها میاد، گفت خب کسی که من چوبو میبرم ولی اسمم نجار نیست، خب نجار کسی که تخصصش اینه، خلاق کسی این که اون خلق کردن و بر وزن فعال است دیگه، یعنی به مراتب مکرر انجام میده. خب خلق کردن یه چیزه، این که خلاق باشه یه چیز دیگه است. من دوستی داشتم یه جوری استخدام یا مشاورش اومد تو شرکت ما، هانتش کردن، گفتم آقا بیا بشین تو شرکت ما کار خودتو اصلا بکن، جا زیاد داشتیم. گفتم بیا جا هست، دوربین هست، فلان هست. از کجا اینو شناختم؟ از شوخیایی که میکرد. شوخیاش خلاق بود، یعنی اینکه تو میگی حتما با پول در بیاد، حتما با چیزی خلق باشه، شوخیاش در لحظه جنریت میکرد، یه چیزی رو تولید میکرد. فهمیدم که این امنا نیستش که حفظ کنه، 4 تا شوخی حفظ کنه به یکی همچین نسبت بده، داره به لحظه دیتا رو میگیره، همون لحظه یه چیزی جنریت میکنه. فهمیدم آدم خلاقی. اومد تو کارهای دیگه هم بهم کمکم کرد و اسمش هم میلاد، حالا یادی هم بکنیم ازش. نه الزاما اصلا بعضی فکر می‌کنم مثلا میگم خلاق، یا صحبتی داشتم با یه پادکست دیگه هی راجع به کمپین تبلیغاتی صحبت میگفتم، اما خلاقیت الزاما به این نیست دیگه. ممکنه تو تیپت خلاق باشی، تو پذیرایی مهمونات خلاق باشی، یه در یخچال باز می‌کنی اینو دارم یه خلاقیتی به خرج بدی، یه چیزی درست بکنی، الزاما پول در آوردن نیست، چیزا نیست، ولی دنیا قشنگ‌تر میشه دیگه. تو فکر کن هر روز صبح پاشی یه چیزی بخوری صبحونه، یا با خلاقیت هر روز یه چیز دیگه درست بکنی، هم مهمونت بیا همون باقالی پلویی که همه 100 سال درست میکنن درست کنی، یا یکم تغییرش بدی، یه چیز دیگه همون تو همون چارچوبه یه چیز دیگه بدی. با این خلاقیت به نظر من دنیا قشنگتر میشه. کمپین‌های تبلیغاتی، میز، دیوایس، هر چیزی که داریم جدیدتر باحال‌تر میشه، چیزای جدید تولید میشه. آره. حالا توی یه پادکست فکر کنم با الویزا نیکو بود، شنیدم، داشتم بیشتر راجبت میخوندم و تحقیق میکردم. البته همه چی تو کلمه یکم سخته، ولی مثلا اونجا گفتی که مثلا الان یه دوره‌ای شده که الان دیگه زمان بیشتر ایده هاست و
آیدیاها و کارهای خلاقانه. و حتی مثلا یه جایی گفتی مثلا ایده ها رو ما میفروشیم، بحث این بود که آقا ثبت ایده میتونیم بکنیم و حتی یه دوره خیلی کوتاهی شاید به اون افرادی که مثلا این ایده رو خریدن ترینینگ میدیم ولی اجراشو میذارین دست خودشون. من با این حرفت خیلی موافقم. حتی یه زمانی خیلی جمله که خیلی فوق العاده مد شده بود، یعنی این روند مد شدن این جمله اینطوری بود: اول گفتن ایده ها خیلی مهمن، ایده ها باید، ایده الان دنیای ایده است، زمان ایده است. یکم که گذشته شد بعدش شد که آقا اکزیکیوشن و اجرا همه چیز، ایده مهم نیست، ایده رو همه دارن. بعد که کیفیت ایده ها اومد پایین، دوباره بحث این شد که سم آلتمن یه نفر است که توی وای کامبیناتور یکی از بزرگترین اکسلراتورهای اینکیوبیشن دنیاست که اومد دوباره یه بحث و یه ویدیو گذاشتش که آقا اصلا ایده هم خیلی مهمه، یعنی آجر اوله اصلا، تو حالا اکزیکیوشنت هم خیلی خوب باشه، ایده خیلی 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 مهمه. ولی با توجه اون چیزی که ازت شنیدم، حالا چیزی که ازت دیدم شاید متفاوت باشه، ولی تو خیلی تو مرحله اجراشو الان ترجیح میدی دیگه نباشی یا نه ترجیح میدی باشی، یا بیزنس مدل اینطوری اقتضا میکرده که دیگه توش نباشی؟ تو الان بیشتر سعی میکنی ایده پرداز باشی یا برای اجراش هم جذابه؟ ببین یه چیز جالبی بهت بگم. من یه مسافرت بودم، ایران نبودم، برگشتم یه سریالی با مهران مدیری بود، مرد هزار چهره، نمیدونم دیدی یا نه. آره. بعد تهش میگه که آقا من اشتباهی بودم، من جوگیر بودم. خب داستان من تو ردلاینم، من یه روزی فهمیدم که اینجوری من اشتباهی اونجام، یعنی مثلا به شخصیت من نمیخوره. شاید یعنی تواناییشو داشتم یه سری جاهاش به شخصیت من نمیخوره. خودت بدون تبلیغات و مارکتینگ اینا کارو تا بری پرزنت کنی، بعد که تموم شد بعد بیا پرزنت کنی که بگی من خوب بودم. KPI عدد رقم خیلی تو کارهای کریتیو و کارهایی که حالا TTL این کاری که ما میکردیم شاید تو BTL باشه، ولی تو ATL TTL چیزا اینجوری خیلی KPI مطرح نیست. KPI هم نمیشه. مثلا من میرم یه کاری میکنم مثلا برای برند آیسی مانکر، اسمم ببر، بعد فروشش تو نستا میره بالا، بعد مدیر میگه که مدیر عامل میگه که نه تیم فروش ما خوب کار کرد، بیا و ثابت کن. خب بعد بری چاپلوسی کنی، تملق کنی. من به درد اون کار نمیخوردم راستیتش، برای همین کشیدم توی داستان، تو دست پرودیوسر اوکی بودم. تو بحث این که بخوای از خود بری پرزنت کنی یه جواب، من این ایده دادم باحال، میدونم اینجوریه، برو حالا هی بگو اینجوریه، با این بعد دیل کنی، خودت میدونی بعد به این پورسانت بدی که نمیدادیم، به اون بعد فلان بدی، یکی میاد پورسانت میده کارا رو میگرفتم، رشوه میداد، فلان میکرد اینجوری. از یه سری چیزا صادقانه بگم، از اینکه برم کلمه‌های قلم به سلم به انگلیسی حرف بزنم، کت شلوار بپوشم، تو اینستاگرام رخ بگیرم، کپشن بذارم، لینکدین فلان کنم، از این کارا بکنم، از این شومن بازی بدم میاد. من از اول مثل اون که مهران مدیری گفت، من آدم اشتباهی بودم برای این کار و تو اجرا دوست ندارم. دوست دارم اینو بدم بگم آقا به قول ترک نیستم، ولی ترکا میگن بودی که وار، یعنی همینی که هست. خب این طرح منه، خواستی بخواد پولشو بده، مثل کاری که محمد رضا میکنه. خب حالا برو اجرا کن، بیا چرا 5 دقیقه دیر شروع شد، چرا 10 دقیقه دیر رفت، چرا بیلبورد را کم رفت بالا، چرا مردم اینو گفتن، چرا اوناشو اصلا از این بررسی وصفی شدن خود دوست دارم بررسیم عددی باشه. یعنی اگر یه رستورانی میزنم یه نفری بیادم میشلم بگه این درسته، این چک لیست رو بزنه، بگه آقا 2 تا ستاره داریم، میگم مرسی خداحافظ شما. تو ایران خب ببینم این داستانی کمتر. خیلی جالبه آخه، به خاطر اینکه این چالنجر رو من تو زندگیم دارم. یعنی تا زمانی که اون ایده به مرحله اجرا یا حالا به اصطلاح منیفست شدن، یعنی که خودش رو یه جوری آشکار کنه، نشون نده، برای من اجرای خیلی مهمه هوتن. یعنی مثلا منباب مثال، من الان خودم همیشه این چالش رو سر کارم هم دارم. یعنی پریم از ایده و اگر این ایده توسط یه تیمی اجرا بشه، یعنی مثلا من خودم خیلی همیشه مثل این میمونه که تو یه تیکه موسیقی رو تو ذهنت بنویسی ولی بدی یک نفر دیگه برات بنوازه. میدونی آیا اونشو دوست دارم، چرا دوست ندارم؟ از قبل و بعد از اون، یعنی من ایده اجرا اوکی ام، از قبل اینکه با پرزنت بکنی، قرارداد ببندی، رشوه بدی، با اینجا مشکل دارم. و بعدش که اجرا کردی بعد فوش بخوری، بعد حرفای سلیقه‌ای بشنوی، بعد بگه چرا این آبیه، چرا اون قرمزه، بدون منطق. از این قبل و بعدش، از اون مثلا من ناراحت میشم. من برندایی که مثلا کار میکنیم، مثلا مثال بهت میگم، مثلا با اسنپ فود کار میکنم، با رانی کار میکنیم، خب فالو میکنم ببینم که چه اتفاقی تو برند میفته. بعد که کارو میذاریم کنار، یک کمپینی رو انداختیم، حالا همون ایده اجراش میفته دست یکی دیگه. برای اینکه نگن این غیر حرفه‌ای بود، خب آنفالو نمیکنم که داشته باشن، نگن این کار نکرد، قطع که قهر کردن بچه‌ها، ولی میوتش میکنم چون ناراحت میشم. میبینم اون مایندتی که من راه انداختم این داره اجرا میکنه، به چه
مزخرفی، ببخشید. خب حالا مثال برندها رو مثال زدم، شاید اینا نباشن. ناراحت میشم مثلا میوتش میکنم که نبینم. میگم یه بچه‌ای بزرگ کردی، آموزشش دادی، یهو رفته شده قاچاقچی، یهو رفته شده خلافکار. اصلا ناراحت میشم میبینم. اینش درسته، ولی اصلا حوصله پرزنت کردن و جلسه رفتن و اینو بده و اونو بده و مالیش و این داستانا رو واقعا نداشتم توی خدماتی که KPI خیلی محور نیست. ما تولیدی داریم، یه چک لیست داره، دیتا شیت داره، میگه آقا خودت تو این سوراخ انقدر، این انقدر، هیچ کس نمیتونه بگه این خوبه یا بده غیر از این کاغذه. خب اگر مشکل داشته باشه این کاغذه میگه، بعد آدمی که اصلا امتیاز منو یه سیستم کامپیوتری داینامیکی مشخص میکنه، سفارشم میاد چه تایمی دادم چه تایمی ندادم، قیمتم چقدره، قیمت رقیبم چقدره، همه اینا. اگر اینجوری بود ادامه میدادم، ولی وقتی اینکه یه نفر میره خونهشون شب پسر خالش میگه که بابا این چی بودش، مثلا پسر خاله مثلا مدیرم این چی بود، بعد زنگ میزنه آقا قرض کنسله. چرا؟ چون پسر خالش مثلا شب مست بوده، چیزی بهش گفته، فازشو نگرفته. از همچین فضایی اصلا خوشم نمیاد. پسر سالها بود این نویزه رو من نشیده بودم. مگه هنوز این اتفاق میفته؟ این نویز موبایل که میفته این صدای میاد خیلی ببخشید نه ردیفه، ولی در یه حالت نوستالژی بود، چون خیلی وقت بود که من اصلا یه همچین احساسی نکرده بودم که این صدا. بعد داشتم فکر می‌کردم مگه هنوز این اتفاق میفته که مثلا امواجش میفته روی یه چیزی که داریم ضبط میکنیم. خیلی وقت بود نوستالژی بود. ولی میفهمم چی داری میگی کاملا. پس ببینم الان ببینم من واقعا سختمه که الان مثلا بفهمم که هوتن مثلا الان میان پیش تو، یعنی شما الان پس ردلاین رو دیگه نداری؟ ردلاین و شرکتش رو داریم، نه دفترش اینا جمع شده. بعد یکی دلیل دیگه هم میخوام بهت بگم در رابطه با خلاقیت، یه روبینه شاید زمان ببره اگه خواستی بهت بگم. اصلا از فیل های من، از گند زدنای منه و میخوام بگم که همه بدون نه من خودم تعریف کنم. همه جا میشینم میگن که آقا من این بودم، برندا بد بودم، برندا نفهمیدن. نه یه گندایی زدم، بعد اومدم گندا رو کاور کنم. یه اتفاقاتی افتاد به کرونا ربط داشت، حالا میگم بهت. ردلاین ندارم، ایده‌های تبلیغاتی، ایده‌های کسب راه اندازی کسب بیزنس ها، پروپوزال میدم، بعضیشو خودم همچنان اجرا میکنم بیشتر برای خودم و بعضیاشو برند سازی و کارهای اینجوری آره برای خودم اجرا میکنم. یه بعضی موقع کسی کمپینای ما خیلیش با اونای موفق بود که نوپا بودن، یعنی مثل بچه بودن. من برای سامسونگ، برای گلستانی که ادویه داره، برنج داره، خیلی نمیتونستم کار کنم چون اون شکل گرفته. من دارم تبلیغات انجام میدم، مارکتینگ به عنوان 4P انجام نمیدم براش. خب بگم آقا این حسو بده مخاطبت این. برای برندهای موفق بودیم مثل آیسی مانکی، مثل باربیکن، مثل اسنپ، یکی همچون اوایلش بود. همه این داستانا که بتونم شخصیتی بهش بدم. من چه شخصیتی میتونم به سامسونگ بدم؟ چون شخصیت داره. من تاش میتونم دو تا طراحی کنم که اونها انقدر گایدلاین دارن که طراحی خودشونه، من فقط اپراتورم. بعد دیدم خب من دارم این همه زحمت میکشم، اینا رو اینجوری میکنم، بعد یه سال دو سال بنا به دلایلی نمیخوام واردشم کنسل میشه، اینا سودشون زیاد شده. گفتم خب بیایم برنده رو برای خودم درست کنم. حتی به اینجا رسید که ما یه نوشیدنی تولید بکنیم. یه نوشیدنی، حالا اینجا برای اولین بار میخوام بگم، پوکاری سوئت رو دیدی؟ مثل آب یون داره توش و این چیزا، میخورم بعد ورزش. حالا تو ایران شبیه پاوراید نه اونقدر، اونو تولید کنیم، اسمی هم گذاشتیم براش و همه اینجور چیزا، ولی اون کنسل شد. یه سری کارهای دیگه داریم انجام میدیم برای خودمون، یا کسایی هستن میان مثلا باز برای برندهای استارتاپی دیگه، بعضیش حتی خیلی دوستانه براشون کمپین درست میکنم میفرستم، بعضی استفاده میشه بعضی نمیشه. قبل از همین جریاناتم به یه برندی دادم، گفت ممکنه زمستون اجرا کنیم، دیگه احتمالاً کنسل شده و به دلیل اتفاقات اخیر. حالا اگه خواستی راجع به اینکه چرا اصلا چه گندی هم زدن با هم میتونیم صحبت کنیم. 100%. اصلا من باور من اصلا دلیلی که این پادکست شروع شد و اپیزودهای 1 تا 10 تقریبا اولش و همچنان حتی من دارم سعی میکنم به همین سمت برم، ما اصلا از اشتباهاتمون همش صحبت کردیم. یعنی من توی یه بازه 4-5 سالی که اومدم ایران و استارتاپ زدم انقدر اتفاق افتاد و انقدر اشتباه کردیم و هنوزم دارم هرس میکنم که یه سری از این اشتباها رو هنوز دارم تکرار میکنم و پشت همینا رو یعنی انگار هیچ درسی ازش نگرفتم و فکر میکنم که تمام لرنینگ های خیلی زیاد و آموزه هایی که آدم میتونه داشته باشه از همین اشتباه هاست. و اصلا من بازی رو مثل سوپر ماریو میبینم، یعنی اصلا زندگی رو من مثل سوپر ماریو میبینم. یعنی اصلا قرار نیست آدم یه کاری رو شروع بکنه و بدون اینکه هیچ اتفاق خاصی بیفته بتونه برسه مرحله آخر. یعنی تو سیگار هم میگرفتی دست سوپر ماریو بازی میکردی، 10 بار مرحله یکو میافتادی تا هی دست میومد یکم باید بیشتر بپری، یکم باید کمتر بپری، اینجا رو باید بزنی تو سرش، بعد بپری بالا، قارچا رو اول بخوری بعد اون کارو کنی بهتره. میدونی یعنی
برای من اسمش کلمه اشتباه نیست، برای من فیدبکه. میدونی یعنی تو یه جای رو فشار میدی، به قول همون استیو جابز، تو یه جا رو پوک میکنی، یه چیز از یه جا دیگه میزنی بیرون، یه فیدبک میگیری. و یه جمله‌ای هم که خیلی دوستش دارم اینه که وقتی مثلا آدم مثلا میره یه جای بیزنسی رو میخواد انجام بده، یه اتفاقی میفته، یه کاری شکست میخوره، میگن it's not rejection it's redirection. یعنی تو ریجکت نشدی، تو فقط مسیرت عوض شد. یعنی اومدی این دره رو بزنی، اگه اون دره باز نشد تو مثلا اشتباه نکردی، ضایع نشدی، فقط فهمیدی که آقا این نشد این دره است، این نشد این دره است. فرق آدمای موفق غیر موفق فرق اصلیشون اینه. یعنی اون شکسته، حالا من به آدمایی که خدای نکرده یه نفرشون عزیزانشون فوت میکنه، به هر حال اونم یه ورودی ناخوشاینده براشون دیگه، میگم ببین از اینم شاید بتونی تو زندگیت استفاده کنی برای قوی تر شدنت. فرق آدمای موفق غیر موفق یکیش همینه که با اون شکستات تعطیل میشن. آدم موفق اون شکستات استفاده میکنه. دقیقاً یکی از چیزایی که همون که میخوام بگم، یه نفر یه چیزی بهم گفت که اگه آدم عادی بود شاید دعوا میکرد باهاش، ولی من فکر کردم فهمیدم چقدر مزخرفم، بعد اصلاح کردم، خیلی بهتر شدم. ادیسون واقعا مایندست هوتن. میدونی مثلا ادیسون اینطوری بود که آقا مثلا من 1000 بار شکست نخوردم تا چراغ رو تونستم روشن کنم، چراغ اختراع کردم. من 1000 تا راهی رو که نمیشه رو پیدا کردم. یعنی این مایندست رو نگاه کن. و منم واقعا خود منم مثلا ما تو کارم همینطوری، ما تو کار اینا رو خیلی دیدیم، مثلا تو دیباگ کردن کد میدونی هی اینقدر ور میری و اصلا قرار نیست تو اولین کاری که میکنی مثلا دوباره کد رو رندر کنی دوباره مثلا بعدش درست بشه. یعنی هی اینقدر عوض میکنی فقط اینکه خب این راه نشد، این راه هم نمیشه، نه اینکه این راه اشتباه بود، راه بعدی هم اشتباه بود. یه چیز ساده بهت میگم، ما 3 سال طول کشید به این برسیم و همه میگم من کسی به جای من 10-15 سال طول میکشه. برندینگ رو آب، یعنی مثلا بخوام یه چیز لوگویی مثلا پارس آنلاین رو دریا شناور کنم، ازش درون بگیرم و اون 3 ساعت بمونه. من 3 سال طول کشید بتونم چیزی کاری بکنم که جزر آب اوکی باشه، فلوت باشه، با موجا این تا نشه، کج کوله نشه، آب نیاد روشون غرق بشه. نمیدونم وقتی موج میزنه اگه اینو فیکس بکنی پاره میشه، مثلا میبری اینو به سنگای کف دریا پاره میشه. اگه شل بگیری میره یه ور دیگه کج کوله میشه. 3 سال طول کشید. بعد وقتی میلیون ها تومان به یه چیز به همین سادگی که یک پارت زیر 1% تو ایونت ما بود، خب یه ایونتی داره برگزار میشه، موزیکش هست، ثبت نامش هست، داوراش هستن، نمیدونم پخش تلویزیونی داره، این داره اون داره، همه اینا رو حساب کتاب میکنه، آب و هوا فلان داستان. یه گوشه اون برندینگی هست که رو دریا که اگر با درون تصویر هوایی گرفتیم این تو دریا مشخص بشه. خب همین من 3 سال طول کشیده، پاره شده، مدیر عامل دعوا شده، این فلان شده، اون اینجوری شده که بهش رسیدم. کلی پارامترها اینجوری داشتیم که به مرور بهش رسیدیم دیگه. و همین من این کلاسایی که میذارم یا مثلا جای با کسی صحبت میکنم، ببین میگه من اینقدر بهت میگم اینقدر، خب این اینقدر 10 سال دنبالش رفتم، اذیت شدم تا الان من اینقدر بهت میگم برو تو این سایت اینو بزن اینجوری شه. و اونو خب آدما نمیبینن دیگه. و یه چیزی که من به همه میگم، کدوم کتاب بخونیم کدوم فلانو بخونیم، میگم ما با کتاب یه چیزی تو زندگی که بده دیتایی میده، این رفتن و تجربه و اذیت شدن و اشتباه و اینا اگه قرار بود همه با کتاب یه چیزی بشن، دیدیم دورمون دیگه آدمی که 2000 کتاب خونده هیچ چیز سینک ظرفشویی هم نمیتونه چایشو باز کنه ببین چه خبره، هیچ کاری نمیتونه بکنه. اگه قرار بود همه با کتاب و این چیزا بشن که میشستن میخوندن، فوق لیسانس فلان دکترا ما داره، من تو ایران داره کار خیلی سطح پایینی انجام میده، ولی آدمی هستش که با دیپلم با لیسانس کلی درآمد داره. این فرق شاید همین تجربه و باختا باشه. آره و واقعا من خودم بعضی موقع تو کامنت ها مثلا میام میبینم که یکی مثلا با آدمایی که داشتم صحبت میکردم مثلا یارو میزنه این که استارتاپش فیل شد، بعد واقعا اون کسی که این کامنت رو مثلا می‌نویسه بعضی وقتا با خودم اینطوری هم که دلم اتفاقا برای اون کسی که اون کامنت رو نوشته میسوزه که تو اصلا پس نمیدونی این بازی چجوری کار میکنه و اومدی مثلا نوشته که مثلا این آدم استارتاپش فیل شده، اصلا برای چی با این آدم داری صحبت میکنی یا مصاحبه میکنی. و میگم یه مقداری به قول معروف شاید کلمه ها وزن دارن دیگه. کلمه اشتباه شاید مثلا روی این نباید اسمشو گذاشت، شاید واقعا مثلا فیدبک، میدونی، چون اصلا ماهیت ببین حالا این ما توی این پادکست بیشتر با محوریت استارتاپ صحبت میکنیم. برای من همیشه هم این بود، ما به قول یکی از بچه‌ها میگفتش که شما تو استارتاپ خودتون شروع میکنی از تک و اینا صحبت کردن، بعدش به این میرسید که خدا وجود داره یا نه. و برای منم بیشتر این بود که مثلا این داستان استارتاپ ها یه حالت لایف استایل بود، میدونی، یه نوع مایندستی بود. چون کلا مثلا تعریف استارتاپ هم اینه که تو
یه ایده‌ای داری و در جستجوی یک بیزنس مدل قابل تکرار داری کمپانی تو میچرخونی، یعنی تو سالها داری 1-2-3 سال داری کار میکنی تا بتونی یک مدل درآمدزایی قابل تکرار پیدا بکنی. اصلا تعریف استارتاپ همینه، یعنی تو با یک ایده شروع میکنی و همش اینه که آقا میری این کارو میکنی نشد. مثلا همین الان حتی بهش مثلا ما الان کاری که خودمون هم داریم، یه پروداکت دیگه داریم توی کانادا داریم روش کار میکنیم، به این مرحله میگم پروداکت مارکت فیت، یعنی ما داریم یه چیزی میسازیم، مردم گفتن ما رو میخوانش، ولی حالا داریم رفته دست مشتری ازش استفاده میکنه. آیا این مشتری‌ها همچنان پول میدن به ما هر ماه و اینو دارن ازش استفاده میکنن؟ و ما یه چیزی میسازیم، یه اسامپشنی داریم، یه فرضیه داریم، دستشون میفته استفاده نمیکنن، میریم ایده بعدی. این معنیش این نیست که اون کاری که ما کردیم اشتباه بود، فیل کردیم، ولی حالا با تجربه‌های بیشتر این درصد خطا رو کم می‌کنی که زمان کمتری بذاری. وگرنه به نظر من اشتباهی که ما داریم می‌کنیم اینه که اسم گذاری رو این کلمات و کلمات وزن دارن، اینی که این اشتباه کرد، اینی که این فیل کرد. اگه اسمشو بذاری فیدبک دیگه نمیگی فیل، دیگه نمیگی اشتباه. نه ببین ما یکی این که مثلا من اون کار الان 99% تغییرش دادم، یعنی یه جوری تعطیل شده، کار دیگه میکنم، درآمدم بیشتره، زندگیم، کیفیت زندگیم بهتره. خب چرا نکنم؟ وقتی تو میتونی یه کاری بکنی که درآمدت، یعنی یکم تغییر بدی، درآمدت بیشتر شه، کیفیت بیشتر شه، سلامت بدنت بهتر شه. یکی دوم اینکه همین الان نگاه میکنیم ما مثلا اکثر کارمون میگم TTL و ایونت و ویدیو اینا بود. از این 2-3 سال قبلی که 2 سال پیش، نه 1 سال پیش که من این کارو کردم، اینقدر اتفاقا افتاده، کرونا و نمیدونم این اونا اسم نمیبرن دیگه، این بزن اون بیفته، هواپیما بیفته، فلان بشه، این داستانا 2 ماه استیبل نداشتین که من فکر کنم برای کمپین 6 ماه وقت میخواد دیگه، که 2 ماه فکر بکنی، ایده بدی، قرارداد ببندی، اجرا بکنی، منتشرش بکنی. ما یه بازه 6 ماهه میخوایم که این توش جاری بشه دیگه. وقتی ما 2 ماه نداریم، من چیکار میکنی؟ شاید 2 سال 3 سال ضرر میزنم تا چون اکثر کارتون ما که مثلا ATL نیستیم دیگه، بیلبورد طراحی میکنم، رسانه میفروشم، فلان میکنم، کارا ماهیتش اونجوری بود. و آدمای که اصطلاحا بهشون میگن شانس داری یا موفق، اینجور چیزا اینجوریان که 4 تا کارو میکنن، 3 تا شکست میخوره، یکیش موفق میشه، که حالا این سرمایه گذاری تو استارتاپ هم همینه دیگه، طرف 100 تا میخره 2 تاش قوی میشه. خب آدما میان رو اون 3 تا میگن این فلان بود، این 20 بود. خب من خودم میدونم، مثلا من کار معماری کردم، یکیشو گرفتم به مشکل خود، یکیشو گرفتم معمولی شد، یکیشو گرفتم خفن شد، جایزه برتر سال گرفته. خب آدما که اون دو تای دیگر نمیگم که، خودم میدونم، ولی یه موقعی که بفهمن، اگر رو اینا قضاوت بکنن، رو اینا بگن این فلان بود، اتفاق میفته. و دقیقاً هم از اونی که میشینه اونجوری میگه تو جزئیات نیست دیگه، که میگه که آقا این که فیل شده، این که فلان شده، اینجوری شده، جزئیاتو نمیدونی، یه چیزی میاد تخریبی بکنه بره. و اینا تو همه جا هستن، یعنی یه سری آدم، من ببخشید اینجوری میگم، ببخشید بابا ما این پادکستمون خیلی لشتر از این صحبت هست که تو فکر میکنی. آدم نشسته یه جایی خودش هیچ کاره است. خب میام همیشه مثال میزنم با کسایی که میرن استادیوم، زندگیشو تو پاهای مثلا وحید امیری، تو پاهای علی دایی، تو پاهای مهدی طارمی، علیرضا احمدرضا عابدزاده، اینا دیده، زندگی کرد، زندگی نکرده خودشو، تلاشو نکرده خودشو، تو اینا میبینه. کافیه یه لحظه اون آدمه یه فیل بده، شروع میکنه فوش، خود طرفدارش هم هستا، فوش خار مادر دادن به اون. خب در صورتی که تو اگه خودت ورزشکار باشی، بری اونجا میبینی آقا مسی طارمی با بازی پرتغال دقیقه 90 خورده توپ زد بیرون. اگه فوتبال بازی کرده باشی میدونی آقا اصلا مغز فرمان میده، اون موقع 30 ثانیه بعد پات عمل میکنه، 90 دقیقه 3 تا بازی، 90 دقیقه دویدی. هماهنگی از ضرورت جوریه که اگه خودت فوتبالیست باشی، اگر لیگ یک بازی، لیگ برتر بازی کرده باشه، که میری پای بازیکن ماچ میکنی که آقا 3 تا بازی کرده، وقتی هیچ کاری نکردی میشینی فوش میدی، آی زدی بیرون، فقط زدن بیرون نره میبینه، اون 3 تا بازی نمیبینه، کلی زندگیشو نمیبینه. اینا که هستن، مشکل خاصی رو اونا نیست. ببین اینا ولی واقعا به نظر من حالا به جای اینکه ما هم بیایم این آدما رو مسخره بکنیم، ببین به خاطر اینکه ما شاید یه مقداری از یه صداقت خیلی کلمش میگن روتلس، یه صداقت خیلی زیادی، خیلی ناجوان مردانه‌ای با خودمون داریم که آقا یعنی یهو میای به قول معروف میای میگی آقا من به این آدم قور میزنم یکم، ولی 5 دقیقه بیشتر راجعش فکر کنی میگی این از یک خلأ توی خود من داره به وجود میاد. میدونی این حرفو من اگه دارم میزنم، چون مثلا من همیشه خودم هر موقع یه احساسی بهم دست میده و هر از گاهی میشم بهش فکر میکنم، میگم آقا این احساسی که تو الان کردی این حسادت بود یا
واقعا مثلا می‌خواستی این آدمو مسخره بکنی یا واقعا ازش بدت میاد یا واقعا میدونی، یعنی مطمئنم که یک خلایی توی منه که دارم اون حرفه رو به اون آدم میزنم و انقدر به این اطمینان رسیدی که به هر حال شروع میکنی از خودتو شناختن. یعنی به نظر منم یک نفری مثل ما باید بیاد به اون آدمی که داره میاد یه همچین کامنت میذاره مسخره میکنه خیلی برادرانه بیاد بگه، چون ما هم ریاکشنمون اینه که بپریم بهش دیگه. اون میاد یه فوش میده میگه خودت چی کار کردی برای این، بعد سری دعوا میشه. جاش هم که تو سوشال میدیا و اینا دیدی چطوریه. ولی به نظر من یکی باید پیدا بشه بگه آقا واقعا پایه‌ای بشینی یه مقداری نگاه بکنی ببینی خودت مشکل از کجاست. و الان ما این قضیه رو تو ایرانی‌ها خیلی زیاد داریم می‌بینیم. یعنی این داستانی که الان هممون نمیتونیم با هم دیگه هماهنگ باشیم، انقدر حرفا متفاوته، با هم دیگه سر یه موضوع اگری کردن خیلی سخته، به هم دیگه تیکه میندازیم، با هم دیگه بحث و جدل میکنیم، سریع به فوش کشیده میشه و همش به نظر من از خلاهایی که تو خودمون وجود داره. ببین یه مشکلی که هستش سیستم آموزشی، نه آموزش پرورش، خانواده، همه اینا سیستم آموزشی هستن دیگه، رسانه، تلویزیون، اینترنت، یه سری چیزا رو به نظر یه سال 2023 دیگه بعد اونا رو بیاد بهمون بگه. مثلا این که مثلا پادشاه سوم صفوی کی بود و نمیدونم دومی کی بود و این 7 سال حکومت کرده، این داستانا مهمه، ولی مهمترینه که ما بتونیم مثلا به بچه 10 ساله بگیم استدلال ها چیه، خب مغالطه ها چیه. اینا رو من مثلا 20 خورده سالگی به آدم میگم نمیدونه مغالطه چیه، استدلال ها چیه، فلان چیه، این داستانا شاید کمبودش از اونجا حس بشه که طرف نمیدونه. آقا من مثلا میام تو سوشال مدیا می نویسم آقا چجوری بگم، مثلا بگم که آقا آشغال تو طبیعت نریزید، حرف بدیه. یکی یه فیلم پیدا میکنه 10 سال پیش این خودش آشغال تو طبیعت انداخته، این غلط کرده، این حرفو میزنه، این مغالطه است دیگه. اصلا اولا که ممکنه من همین الان بریزم، من دارم میگم مثلا که من معتادم، میگم آقا نکشید، بده. دوم که اصلا من 10 سال پیش ممکنه کرده باشم، ممکنه پیروز ترک کرده باشم. خب این اون آدمه نمیدونه این مغالطه است چه مقاتل، استدلال چیه، این فلان، این داستانا. یکم از کمبود آگاهی میاد. میگم بد نیست ما بدونیم مثلا قصیده چیه، غزل چیه، نمیدونم این چیه اون چیه، ولی الان تو سالی که ارتباطات، کامیونیکیشن، یه موقعی تو 50 سال پیش طرف تو زندگیش کلا 100 تا آدمو باشون صحبت بالا 1 ساعت میکرد، خب باشون ارتباط. الان که تو میتونی بری تو پیج بهرام رادان، تو پیج استیو جابز، نمیدونم این اون کامنت بذاری فلان کنی، نقش این استدلالا و ارتباطات بیشتر میشه. که اون موقع تو یک آدم آی کیو محور بودی که اینشتین نمیدونم به قول تو دانشمندای بزرگ بر مبنای آی کیو شون به جای میرسیدن، نه ای کیو. الان اون ای کیو داره نقش بیشتری میگیره. کیم کارداشیان اومده بالا، نمیدونم ورزشکارای دیگه، کریستیانو رونالدو، اینا این نقش ای کیو شون هم توشون خیلی نمود داره. تو اونجا بعد این ارتباطات موثر و اینا روش کار بکنه که نشده. این گپه هست. شاید 2 سال دیگه تو کتابای مدرسه، شاید برنامه تلویزیونی بیاد یا راجع به این استدلالا و استنباطا و اینا صحبت بکنه. یکم هدفشون خیلی بده نیست، واقعا تو مغزشون رو فکر میکنه دیگه. من اگه 10 سال پیش آشغالی داشتم تو پیجم هم هست، الان بیام بگم میگه این داره دروغ میگه، شو اجرا میکنه، در صورتی که از نظر استدلالی حرف اشتباهی نزدم. اصلا ماهیت حرف مهمه. آره منم کاملا با این حرفت خیلی موافقم. و حالا اینم که داری میگی، ببین مسلما که 100% سیستم ادویکیشنمون و سیستم آموزشیمون اینا همه خیلی مشکل داشته و اینا، ولی راستشو بخوای من خودم تا یه حد خیلی زیادی خوشحال هستم به هر حال وسایلش و اینا هست. یعنی مثلا آدم هایی که من حالا به واسطه همین پادکست و اینا، حالا بیشتر سمت حالا ایران که متاسفانه تازه داریم یه مقداری آدم هایی که قدیمی ترن و میاریم صحبت میکنن، مثل مجتبی شکوری و اینا که خیلی اطلاعات برای حرف زدن دارن و گوش میکنیم و اینا. ولی مثلا حتی بازیگرای هالیوودی، مثلا این مکانایی که مثلا توی وولف آف وال استریت بود و من داشتم صحبتایی که تو دانشگاه کرده بود یا یه کتاب خیلی خفن نوشته رو داشتم میخوندم، حتی براد پیت، یعنی حتی این آدما رو میری گوش میکنی، این آدمای سنگین مشتی قوی هن. یعنی کلی فلسفه دارن و ما هم از اینا خوندیم. یعنی من وقتی گوش میکنم به حرفای اینا، یا کوبی برایانت، همه کوبی برایانت رو شاید به عنوان بسکتبالیست مثلا میشناسنش که حالا خب مسلماً هم بیشتر از اونجا معروفه، ولی وقتی مامبا منتالیتیشو و کتابشو میخونی یا این طرز با این طرز تفکرش آشنا میشی، اصلا میبینی اینا تقریبا یه جوری فیلسوفن.
میدونی، و ما هم سورسای آموزشیمون از اینجا اومده و فقط به نظر من یه مقداری شاید نمیدونم، شاید به ترجمه به فارسی برگردانده نشده، آدم‌ها اینا رو ندیدن. وگرنه منم ایران بزرگ شدم، منم ایران به دنیا اومدم، منم بیشتر عمرمو ایران بودم، دوستام هنوز اونجان، پادکستم هم الان با این نفر تو ایرانه. من مدرسه دولتی اصلا نمونه مردمی بود اون موقع، اسمش آزمون میدادیم، یکم بعد چیزایی داشتیم. به همه میگه منم اون مدرسه رفتم. نه، سیستم آموزشی، خانواده‌ات هست، مسافرتی که میری هست و خودت میدونی مثلا کشور آفریقایی میری، نمیدونم میری اقیانوسیه میری، نمیدونم نیوزلند، همه این چیزا. اصلا انگار یه دانشگاه. من همیشه مثلا ایونت های ورزشی جام جهانی روسیه رفته بودم برای کار خودم که ایونت گذاری بود، که اصلا فوق لیسانس گرفتم انگار. یه رفتم 2 هفته 3 هفته برگشتم انگار فوق لیسانس گرفتم تو اون زمینه. برای بقیه هم همینه، تو میری چیزایی میبینی. سیستم آموزشی به معنی آموزش پرورشه نیست، به معنی ما کل ایناست که تلویزیونمون، رسانه‌مون، اینستاگراممون که همه باید کمک کنی و یک چیز کانتینیوس و شبکه‌ایه. اینجوری نیستش که بگم خب وظیفه صدا و سیما و آموزش پرورشی که به ما آموزش بده، عمه من که میاد خونه ما وظیفه‌ش اینه که با هم بخوریم و با آل پول درست کنیم تموم شه بره. بابای من وظیفه‌ش اینه رفتیم مسافرت بگیم بخریم. تو مسافرت من به بقیه یاد بدم آقا غذا سفارش دادن چجوری. من میریم رستوران 70-80% مواقع با سفارش دادن غذا تو ایران مشکل دارم. اشتباه سفارش میدن، بعد غذای میاد نمیدونم دیدی یا نه، 5 بار میگه آقا این شنیسر برای کی بود، همه دارن با هم حرف میزنن. بابا اومده سر میز 2 ثانیه گوش کنیم برای کی بود دیگه، بذار اینجا. قاشق چنگال تو با چه جوری بذاری، چه اون کی بعد بشه به تو مدرسه که حالا یاد ندادن به هر دلیلی، تاریخ داری، جغرافی داری، نه فلان داری. ما با هم یاد بدیم، یه جوری با شوخی با خنده بعد بهش یاد بدم و این یه چیز کانتینیوس. اگر تو اونو یاد گرفتی، دلیلش ممکنه خانواده‌ات باشه، کشوری که رفتی باشه، چیزی که دیدی باشه، تلویزیون دیدی، اینو دیدی، به جای سریال شهرزاد نشستی، نمیدونم پادکست فلان گوش کردی، تدکس دیدی. و فرقش اینه، اون چیزی که یاد گرفتی الزاما این نیست. اگر مثلا ما چجوری میریم یه کشوری رفتیم، مثلا ترکیه قدیم اینجوری بود، انگلیسی حرف میزدی کسی نمیدونست. خب برای اینکه سیستم آموزشی اون کشور توش زبان ترکی، زبان انگلیسی احتمالاً نداشته تو مدرسه. خب برای ما همه یه هلو یس و نوع عددی چیزی میدونن دیگه، بقالی سر کوچه هم میدونه اینا. خب اگر تو سیستم آموزشی، تو آموزش پرورش این نهادینه بشه که گسترده بشه، همه یاد میگیره. ولی حالا که نیست، بعد خودمون به هم یه جوری یاد بدیم و این کارا رو انجام بدیم. ببین میگم دیگه همش آخرش به نظر من برمیگرده به صداقت زیاد با خودت. حالا کاوه یزدیفر تو از پادکست کلمه‌شو گفت بروتالی آنست، معنی فارسیشو چی میشه، ولی واقعا باید با خودت خیلی صادق باشی و واقعا این احساساتتو بگی آقا من واقعا تنبلم، من واقعا. بعدن تو میتونی قدم دومو برداری، میدونی. و به نظر من یکی از دلایلی که شاید مثلا خودت یا مثلا داری میگی آقا نشستم فکر کردم با خودم دیدم تو ردلاین من از این بدم میاد، از این کار بدم میاد. خیلی ها این کارو نمیکنن، خیلی ها یارو نمیشینه قفل میشه همونجا، فکر میکنه یه چیزی ساخته باید تا تچ بره جلو، اتفاقا موفقیت‌های اولیه‌شون شاید به ضررشون تمام بشه، چون یه چند تا از پله‌ها رو رفتن بالا، ولی خیلی از زمان‌ها راه درست اینه که دوباره چند تا پله که رفتی بالا و موفقیت برسی دوباره برگردی پایین، یه مسیر دیگه بری. تو بورس و اینا هم همینه که طرف چیزی میخره میره بالا بعد میاد پایین میگه حالا بذار دوباره میره بالا، انقدر میاد پایین که سر و ته این قضیه رو به هم وصل بکنی شیب خیلی جذابی نداره، ممکن اصلا منفی هم بشه. خب تو اینجا بعدش دل بکنی بری یه چیز دیگه بخری، حالا از این ارز دیجیتال هر چیزی که از بورس و این چیزا، بعضی موقع تمام کن که از خطاهای شایع. میخوای راجع به اون گندی که زدم صحبت کنیم؟ 100%. فقط یه سوال ازت قبلش بپرس. بفهمه. آره منم راجع به همین خواستم ازت بپرسم، فقط یه چیزی که بیشتر با نوع لایف استایل آشنا بشم. تو فکر میکنم تو کارهای دیگه هم داری دیگه، یعنی فکر میکنم تو مثلا به پشتوانه این که یک سری بیزنس های دیگه داری که ازش درآمد داری، این لاکچریو داری که بشینی فکر بکنی و اینا رو از سر پشنت انجام بدی. یعنی اگه فول تایم می‌خواستی اون کار رو بکنی یه دوره مثلا چون اینا یکی از مشکلات کارهای خلاقانه اینه که همیشه نیاز داری فکر بکنی و یه کار جدید بکنی و یکم استرساس اگه قرار باشه هر ماه از اون طریق پول به حسابت وارد بشه. من یه سری کارهای کانتینیوس متوجه صحبتت شدم، یه سری کارهای کانتینیوس انجام میدم، یعنی اون خلاقیته. برای خودم یه سری کسب و کارا دارم برای خودم. خب یه سری آموزش و اینجور چیزا هم دارم، اون کسب و کاره هستش، ولی من همیشه برای خودم KPI مشخص دارم. ردلاین رو من اگه راه اندازی کردم، یه رستوران داشتم مثلا اگر سالی 20 میلیون اون موقع سود داشت، مثلا 20 میلیون بهت میگم، شاید میتونید مثلا باش ماهی 20 میلیون تا میتونید 2 تا موتور وسپا ایتالیایی بخری. اینجوری میخوام بگم که عدد رو بدونن الان چه جوریه. خب
1 ریال از اون تو این کار نیاوردم. یعنی با همین کار خودم شروع کرده بودم، یه دوربین خریده بودم با از پول همون، خب دوربین 1 میلیون خورده ای بود. بعد پروژه رو هم می‌کردم، پروژه 3 میلیون سودش بود. بعد یه گوپرو می‌خریدم 2 تومن شد. فاوندر فکر کنم کاراکترت شبیه فاوندر گوپروه، مثلا تو آره. خودش تو اسپورت و اینا بوده و بعد به ایده میرسه که آقا من اگه بخوام ریکورد کنم اون که آره بود. از درآمد اینی که میگی کار تضمین شده نیست، سفارشی، این داستانا، باید از اون کار کریتیوه برای خودت یک کار دیگه، یک ساید بیزنسی راه بندازی. مثل اینکه مثلا یه پادکست داشته باشی، یه اکتیویتی داشته باشی، یه آموزشگاهی داشته باشی، چیزی داشته باشی که یه اینکامی داشته باشی که اگه به هر دلیلی 4 ماه سفارش کار نیامد، اجاره خونت نمونی، غذات نمونی، چیز دیگه نمونی، اونو چیز میکنم. ولی من از کارهای دیگه، من هر کاری خودم متریک و KPI خودشو داره. اگه از اینجا باید انقدر پول در بیارم، انقدر پول در بیارم. اگه اینو باید انقدر خرجش بکنم، انقدر خرج. اینجوری نشه بگم اوکی فیل دادم، گند زده شد، از این کارم پولا رو بردارم بریزم میتون. نه، این کارا رو باید اصلاح بکنم و خرجش بیشتر از این نشه. اگه مثلا یه خونه میام بسازم، میگم 2 میلیارد الان اسمش 2 میلیارد 500، بعد از سر تاش چیزیش بزنم 2 میلیارد همونجوری جاری باشه. نمیگم اوکی میرم اینجا کار میکنم از این پول میارم. مدل من اونجوری نیستش. و کلا کاری هم که راه انداختم، ردلاینم همین بود، میگم از خودش در می اومد و به خودش میرفت. این کار کریتیو این مشکل رو داره، بعضیا که باش مشکل، ولی من میگم تو بعد یه سری کسب و کارا داشته باشی که به صورت مستمر و کانتینیوس درآمد داشته باشی. خیالت از بابت اون، اگه تو خلاقی، الزاما این خلاقیت نه برای بقیه خرج کنی، برای خودت هم میتونی یه چیزی راه بندازی. هر چیزی که هست، حالا نمیخوام اسم یکی پادکست، یکی کتاب مینویسه، یکی کلاس میذاره، اگه واقعا خلاقی برای خودت هم انجام بده دیگه. اگه میگی من با یه چیز اینجوری تو رو میبرم بالا، خودت هم ببر بالا اگه میتونی. خب حالا این موضوعی که میخوای راجعش صحبت بکنی راجع به یه پروژه است یا چندین پروژه است؟ اصلا گند زدن کلی راجع به خلاقیت من. این توهمی که میگه من با خودت صادق باشی، چی بروتالیتی آنست گفتی، یه چیزی گفتی. ما رفتیم یه شرکتی، مدیر عاملش تو کشور ترکیه بود، یعنی آذری نبود، من ترکیه. بعد گفت خب پروپوزال دادیم و رفتیم جلو صحبت و قیمت. ببخشید مگه تو برای پروژه خارجی هم کار میکنی، شرکت‌های خارجی؟ نه حتما فقط ایران شرکت چند ملیتی دیگه، مثلا مدیرش مثلا اسنپ میری. مارکتش تو ایران بود. مارکتش تو ایران. البته خب آره مارکتش تو ایران، مثلا تو نسله مارکتی هم تو ایران داشت. آره دقیقاً، نسله، باربیکن، اینا همه دنیا دارن، رانی. بعد گفت نمونه کاراتو نشون بده. یه نمونه کار نشون دادم، یه ویدیو هیجانی اینا. گفت این برای کی بود؟ گفتم انرژی درینک فلان، تو دبی. البته برای خارج از ایران کار کردم. گفتم انرژی درینک فلان برای دبی. گفت اوکی. ویدیو بعدی این یه ویدیو هیجانی بود. گفت این برای کی بود؟ گفتم این برای پارس آنلاین، اینترنت پرووایدره. حالا مثلا موقع اف سی پی بود، می‌خواست سیم کارت بده، تلویزیون داشته باشه فلان. گفتش که اوکی. بعدی این برای آیسی مانکیه. آیسی مانکی چیه؟ نوشیدنیه، مثلا آب میوه گازدار، یه جوری تعریفش. گفتش که خب اینا ازت چی خواستن؟ گفتم پارس آنلاین ازم اینو خواسته. گفتش که خب اون چی خواسته؟ گفتم اون اینو خواست. گفت اون یکی چی خواسته؟ گفتم گفت تو سه تا چیز مختلف خواستن ازت. گفتم آره. گفت تو به همشون یه چیز دادی. گفتم نه، این ویدئوی اون انرژی درینک که اینش اینجوریه، انرژیش کم بیشتر، ورزش‌های تخصصی. این پارس آنلاین جاهای مختلف ایران رفتیم اینجوریه. اون آیسی مانکی نیو پلیگراند بود، ما اینجا تبدیل به زمین بازی جدید کردیم. گفت بنده خدا اینو من که اینجا مارکتینگ بلدم، مدیر من نمیفهم، مردم تو خونهشون بفهمن، این خودت 5 بار توضیح بدی من میفهمم. گفت تو اون بریفر رو میشنوی، یه چیزی داری به همه ارائه میدی، یه توجیهی برای خودت میذاری که برای اینو کاستماایز کردم، برای اون کاستماایز کردم، برای اون کاستماایز کردم. و فهمیدم که من کاپی کت میام، کپی میکنه چیزی که داره به همه میده. و فهمیدم که من آدمم که توهم خلاقیت دارم. یعنی یه کاری بلدم، مثلا توی شرکت تبلیغاتی طرف رسانه بیلبورد داره، مثل تبلیغات شهری داره، هر کی میاد یه جوری الکی بهش میگه برای تو بیلبورد خوب، برای تو بیلبورد خوب، در صورتی که برای این ممکن تبلیغات تلویزیونی خوب باشه، برای این ممکن اصلا اینفلوئنسر مارکتینگ خوب باشه. و دارم یه چیزی رو میچپونم به همه. اون یک نقطه شکستشو رفتم فکر کردم، به جای اینکه به یارو دعوا کنم بگم این نمیفهمه، این میخواد من تخریب کنه، رفتم فکر کردم دیدم راست میگه. تغییرات بنیادی دادم، دفترمون رو عوض کردم. یه سوله گرفتیم یه جا، شاید بخندی ولی سوله نه آب داشت نه گاز داشت نه هیچ چیز گرمایشی، گازوئیلی چیز اینجوری، لوله کشی چیزی نداشت. و من کلی آدم آوردم توی جای درب داغونی که در دیوارش داشت میریخت، 3-4 ماه درستش کردم، با یه پولی رینوویتش کردم. بعد
آدما می اومدن اونجا زمستون اولش ما سرما میمردیم، گازوئیل بگیر، یه ماشینمون کارت گازوئیل داشت میرفتیم بخاری گازوئیلی خریدیم، لوکیشن به هر حال درست شد. ولی چون که میدیدم دفتر ما یه جای بسته، یه دفتر بسته ای تو جردن، اون آدم خلاقی که میخوام بیارم اینجا پشت میز بشینه 24 ساعت 20 روز در ماه نمیمونه. من دنبال آدم خلاقی ام و اینو ببرم یه جای باحالی که بعد از ظهر با هم والیبال بازی کنیم، یه گلخونه بزنم بغلش و این زیر ساختار رو عوض کردم. تو چیدمانمون کارا رو خلاق کردم، مثلا دستگاه قرفه ساز گشته بودم پایین پله اونور، میتونستم بزنم بغل میزشون، برای که این پاش یکم این دیدش، این چارچوب تصویریش هی عوض شه، هی حرکت کنه، اینو ببینه اونو ببینه، هی نشینه اینجا قهوه رو بریزه، هی اینو بنویسه، هی صبح تا شب این زاویه‌اش این باشه. یه سری آدم جدید آوردم، کارآموز آوردم، یه سری هدهانت کردم آدمایی که گفتم یه دوستمو توی مهمونی میلاد بود دیدم شوخیاش جالبه، گفتم آقا تو این کارا رو می‌کنی، من به جای مجانی میدم فلان میدم، این کامپیوتر خاص اینا همه رو بهت میدم، بیا بشین پیش ما. اینا رو آوردم، کار خلاق و خلاق‌تر شد دیگه. یه سری کمپینا طراحی می‌کردیم که انقدر خفن بود که من مثلا پروپوزالش رو بین اون آشنا مدیرای دیگه نشون میدادم، اگه اجرام نشه پروپوزالش رو ببینی حال کنی چقدر باحاله. ولی کارمون یه چیزی، حالا میخوام از خودت بپرسم ببینم پیش بینی چیه، کارمون هی کمتر و کمتر شد. یعنی کار از نظر کور بهتر میشد هستش، خود اونام خوششون میومد، خود اونا میگفتن وای چه خفنه چه خوبه، ولی به اجرا نمیرسید. فکر می‌کنی دلیلش چیه؟ خودت میخوام به عنوان کسی که تو این کار بود، یعنی فکر کن یه کار داری خلاق و خلاق‌تر ارائه میدی، قیمتش هم بالا نمیره هیچ چیزی، ولی اونام خوششون میاد ولی به اجرا نمیرسه. دو تا دلیل میتونم براش ببینم. یه دلیلش میتونه این باشه که کلا توی مارکت ایران شاید قابل قبول نباشه مثلا خیلی از کارها، یعنی آدما عادت کردن که روش‌های سنتی جواب میده و اگر اینو داری برای یه بیزنس انجام میدی اون ریترن آن اینوستمنتش رو شاید نمیتونن به عدد ببینن. یعنی شاید همون داستانی که اول تعریف میکردی که وقتی داری با بیزنس ها کار میکنی به هر حال بیزنس میخواد که بتونه یه هزینه ای رو داره یه جا میده، یه اینپوتی داره میده، یه آوتپوتی میخواد بگیره، حالا میخواد این تبلیغ رو انجام بده، میخواد ببینه آقا مشتریاش بیشتر شدن. فکر میکنم ناتوانی در تبدیل کردن اینا به عدد باشه. این همیشه بود، این همیشه ببخشید تو کار ما بودش. نه این نبود. یه مثال دیگه میزنم، یه خاطره دیگه میگم از اون متوجه میشه. یه شرکتی که تو کار تک کار میکنه خیلی هم بزرگ است، ما یه بار رفتیم رونمایی یکی از گوشیاش بود، بریف اولیه رو بهمون گفت تو این چارچوب کار کنیم. رفتیم یه پروپوزال آوردیم که از ایده رسیدیم که از همکارای من نزدیک 50 صفحه پروپوزال آماده، که یعنی ما یک کمپینی بود که حتی لباس فرم ایونتی که بعد اون نمایان میشد تو اون پروپوزال بود که چرا این لباس فرمه، چرا کلا داشته باشه، کلاش چه شکلی باشه، رو چی بنویسیم. تموم شد 2 ساعت اون پرزنت کردیم. بعد گفت تو اون جلسه 5 نفر ما بودن، 4 نفر میشناختن. به نفع یکیش گفت من نمیشناسم ردلاین کی، گفت یه ویدیومون گذاشتیم، یه ویدیو از آیسی مانکی اومد، یه توپ بزرگ قل میخوره به بطری 3 متره، یه توپ هم هست. من نگاه کردم این چه باحاله، همین انجام بدین به جای بطری گوشی ما رو بذاریم. گفتیم خب اینی که یه بار کردیم مثلا چه ربطی به بریف شما داره؟ نه این باحاله. قدرت تجسم اون ایده ها رو نداشتن، قدرت کاری که تا الان نشده. خب وقتی من کار من خلاق ارائه میدم فکر میکنه که نمیدونه میشه یا نه. واقعا داشتم کاری که میگفتم آقا بیا انجام بده، میگفت خیلی خوبه اینا ولی ممکنه نتونی. میرفتم انجام میدادم، میگفت بیا دوباره برای من انجام بده. گفتم آقا من این وقتی یه بار برای کی کردم مالکیت اون برای اون، خودم هم حرفه‌ای انجام نمیدم برای کسی دیگه. تو وقتی یه کار خلاقی انجام میدیم چون شبیهشو ندیدن نمیتونن تجسم کنن که این چه جوری میشه، و اگر یک کپی باشه یک کم تغییر بدی میگن که اینه، خب این بطریه رو میکنیمش گوشی موبایل. خب وقتی اون پروژه رو نشون دادی گفتی ما اینو قبلا اینطوری کردیم و اونا خوششون اومد، آیا چون برای احتمالاً اون پروژهشون انجام شده یه سری نتایجی هم داشته دیگه، یعنی مثلا کلی لایک و کلی کامنت و کلی مثلا وایرالیتی و اینا داشته، آیا اونم دیدن و این به تجسمشون کمک کرده؟ نه یا همون اول که دیدن گفتن این باحال، همون که ویدیو داشت میدی گفت این چه باحاله، این وایرال میشه، این فلان میشه، این فلان اینجوریه انجام بده. اصلا ربطی به بریفشون نداشت، یه چیز دیگه بود. خب اصلا چرا توپ بیاد بخوره؟ مثلا بهت میگم آیسی مانکی کمپینش بود نیو پلی گراوند، یعنی یه زمین بازی جدید. میگفتم آقا شما تو پیست میری اسکی میکنی همیشه، حالا ما پیست رو تبدیل بولینگ میکنه، یه توپ گنده 3 متری آدما میرن توش، دو تا
6 تا پین بولینگ میذارم، اونا بطریه، پینا رو شبیه بطری میکنم، این میاد میخوره به اون. یه بریفی من متصور شده بودم. به قول مدیر عامل ترکیه، شاید این آدم عادی نفهمه، شاید، خب ولی من که میفهمم. من که تو این کار تو رونمای گوشی چرا یه توپ بیاد بخوره گوشی 6 تا گوشی رو بریزه؟ خب بعد مخاطب تو مثلا چه ربطی داره؟ خب گفت اینو همینو بذاریم گوشی بزنیم توش. و نمیتونن تجسم کنن. که دلایلی که تو ایران کارهای خلاق انجام نمیشه من دیدم، میگه نمیشه. خب مشکلی هم بابت تو اعتماد داره، پولشو داره، همه چی هم داره، حتی متریکش هم شاید بتونی توجیه بکنی، ولی تجسم این که این کارو میشه انجام داد. مثلا من 10 سال پیش رفتم یکی گفتم آقا بیا مزرعه رزبری بزن تو ایران، رزبری خیلی راحته، منم برات میاد. هی میگفت اگر میشه چرا کسی تا الان نکرده، چرا من ندیم، چرا سیب داریم، گلابی داریم، رزبری نه. بعد یکی اومد زد، همه شروع کردن حمله کردن با اون کارو کردن. تجسم برندها و آدم‌ها از این کار پایینه. مثال بهت میگم، من خونه‌های سنتی رو علاقه دارم، چند وقت کار میکنم، میسازم، ممکنه کسب کاری هم روش راه بندازم. و همه میگم آقا همون اشغالی که تو شمال میتونی بکنی 90% همون مثلا تو این شهر هم میتونی بکنی توی خونه سنتی. خب میگه که خب من درک نمیتونم بکنم وسط خونه سنتی استخ باشه برم توش، چون اینو ندیده، فکر کرده همیشه باید بره یه جا بشینه چای بخوره، قلیون بکشه توی بنای سنتی، توش مثلا موزیک بزنی، نمیدونم فلان بکنی، بار داشته باشی، دستگاه بازی داشته باشی، کنسول گیم داشته باشی، هر چیز دیگه. تجسم آدما رو کارهایی که خیلی خلاقه ضعیفه و کسایی خیلی اعتماد میکنن که من تو کسب و کار بهش رسیدم، همین استارتاپ‌ها، چون آدماشون یکم مغزای بروسایی. من نمیتونم برم به گلستان که برنج تولید میکنه، نمیدونم به ماهیتشون اصلا میماس که آره شیر کاکائو تولید میکنه اینا، بگم آقا بیا این کارا رو بکن، اینجوری بکن، ذهنش کاری که کردن معمولا یا مدیرای استثناء مدیرای خیلی ریسک پذیری داشته، یا استارتاپ‌ها که اصلا آدمای ریسک پذیری اند که اومدن زدن، طرف اومد ریحون رو زده، نمیدونم اسنپ فود، زود فود بود، بودو فود بود، چی بود اولش، اینا رو زده، ریسک کرده. تو الان میری میگه آقا من میخوام برنج بزنم، مزرعه برنج بخرم، بسته‌بندی کنم بدم به مردم، میدونی میخرن دیگه. ولی وقتی تو میای میگی آقا من ریحونه میزنم، ممکن 90% احتمال فیل میداده اون موقع. 90% من با آدمایی که فوق العاده بهش اطمینان داشتن و اصلا برنامه‌نویسایی بودن که می‌خواستم باشون صحبت بکنم، با همون روز اول شدم میگفت کی آخه غذا رو آنلاین سفارش میده؟ در این سطح بود قضیه، میدونی. و خدا رو شکر که فقط تو مدل تو دنیا اتفاق افتاده بود. ولی کلا حالا هوتن اینو که داری میگی، خب ببین خب مثلا من میتونم تصور بکنم برای شرکتی که سنتیه شاید اصلا پشن هم براشون کم باشه برای انجام یه همچین کاری، یعنی اونا فقط صرفا دنبال میت کردن یه سری اعدادن، ولی تو استارتاپ باز یه پشنی هم از نحوه انجام کاره هست. این یه مورد. اینی که تو داری میگی رو حالا من نمیدونم تو از چه باب داری میگی، داری از باب این که قرب به سمت اوناست یا قرب به سمت خودته، که من باید اینو زودتر میفهمیدم و مثلا میتونستم اینو به تاثیر بکشم. چرا؟ چون من تو این داستان دنیای استارتاپی خودمونم، من میونه قسمتایی که میشد رفت، میونه مارکتینگ، میونه برنامه‌نویسی، میونه پروداکت دیزاین، من خودم سمت دیزاین رفتم، یعنی برای پس انترپرنورشیپی هستن. و اصلا یه بلاگ و یه آرتیکل هم نوشتم که چرا دیزاینر فاوندرها، قدیم زمان قدیم این حرفی که داشتی میزدی، کلا تمام این استارتاپ هایی که تو دنیا میبینی مثل کمپانی بزرگ و مثل گوگل و نمیدونم یاهو و تمام این کمپانی خفنی که به وجود اومدن، اساسا از طریق برنامه‌نویسا به وجود اومدن، میدونی. یعنی کسایی بودن که خودشون ایده تو ذهن خودشون بود، خودشون هم میتونن اجرا بکنن، یعنی نیاز برای صحبت با یکی دیگه نداشتن، میتونن سریع ایده هک بکنن و وقتی که منیفست شد به شکل پیوست بتونن نشونش بدن. الان جنریشن جدید مثل ایربی، مثل پینترست، مثل خیلی از اپلیکیشن های دیگه، خیلی از فاوندراشون دیزاینران، مثل بیهانس، مثل دریبل، مثل لینیر حتی. و دلیلش بیشتر به خاطر اینه که دیزاینرها خیلی قدرت اینو دارن که قبل از اینکه بخوان سرمایه زیادی داشت، همین حرفی که خود زدی، میتونن اول به تصویر بکشن و اون تصویر رو نشون بدن. مثل یه ساختمون که تو میخواید بسازی، اول 3D رندرینگش رو درست میکنن، یا آقا ما میخوایم یه برج 100 طبقه بسازیم اینجا، میخوایم پیش فروش بکنیم، ولی اولش میان 3D انیمیشنش رو نشون میدن، توش رو نشون میدن، طراحی داخلیش رو نشون میدن، به خاطر اینکه ما انسان‌ها آدمای ویژوالی هستیم. من خودم توی تیم پروداکتمون
دهنم سرویس شد، میخواستم راجع به یه کانسپتی صحبت بکنم، همه چیزم نوشته، اصلا تابلو، وقتی میگفتم تابلو بود، اینجوری که بعد آسمون نگاه می‌کردی بعد میفهمیدی چه جوری بود و کسی نمیگفت من نمیفهمم ولی نمیتونستی انقدر استرس اینو زیاد بکنی که به مرحله اجرا برسه. تا من شروع کردم واقعا اینو شروع کردم پروتوتایپش رو ساختم، پروتوتایپ کلیکبلی که تو بتونی نشون بدی، درگ کنی، همه جاش کار بکنه، اونو که بردم نشون همینجوری که اینو باید بسازیم. منم اینطوری بود که بابا پس وقت منو خواستین فقط یه ما بکشین که برام بشینم فقط پروتوتایپ اینو بسازم. من که داشتم اینو هی میگفتم، ولی وقتی آدما اینو میتونن ببینن، تنجبل احساسش بکنن، قابل درک ببیننش، کلا ماهیت ما انسان‌ها آدمای ویژوالی هستیم، باید بتونیم ببینیمش. اونم شاید یکی از دلایلش واقعا مشکلش یک بخشش خود من بودم دیگه، نتونستم اونو شبیه سازی کنم، سیمولیت کنم که طرف ببینه اون چیزا، ولی با کشیدم گرافیکی کنم. ولی اینی که آدما ویژوال ببینن. حالا من یه لرنینگ خیلی جدید که حالا مثلا خیلی وقت الان دارم با این لرنینگ زنگ آخر بازی هم باز مشکل این نیست که اشتباه انسان‌ها بود که این قدرت، اشتباهی حالا اون آدمای طرف حساب تو بودن که این قدرت رو نداشتن، یا اشتباهی تو بود در آخر تو به نتیجه که می‌خواستی نرسیدی. من الان خود من خیلی وقته که دیگه دنبال مقصر یا دنبال این که بگم آقا این اسکله یا اون نفهمید یا این حرف من نفهمید نیستم. در آخر حتی اگه یارو اسکل هم باشه، باز من نتونستم برای یه آدم اسکل توضیح بدم که به نتیجه برسم. یعنی باز در مرحله یعنی من الان هیچ حالتی وجود فکر نکنم داشته باشه که من در اون قضیه مقصر من نباشم. یعنی یارو با تیرم بذاره تو سر من، مقصر منم. لو یاشین دروازه‌بان افسانه‌ای شوروی بود، میگفتش یه دروازه‌بان هر توپی که گل میخوره بعد خودش مقصر بدونه. خب بعضی از میگن این دروازه‌بان مقصر نبود، نه، هر دروازه‌بان، من هر جلسه‌ای که میرفتم بچه‌ها کارو نمیگرفتن یا میگفت که نه رو خراب بود، نمیفهمید، اینجوری بود، گفتم مشکل تو کجا بود؟ تو به اون کسی که نمیفهمم من خودم یه بار رفتم یه جایی که در رابطه با مد فشن بود، برند خارجی تو ایران وارد میشد که الانم هست دیگه ماشاءالله داره همه صدو میدین ایران پشتش، چون واردات ممنوع اینا. بعد گفتم این اینجوریه، گفت چقدر میشه؟ گفتم 100 میلیون. گفت 100 میلیون که میرم اینقدر بیلبورد میزنم. منم پا شدم اومدم بیرون، گفتم مدیر عامل رد بول نمیفهمه مثلا ایونت چیه، تو میذاره اشتباه میکنه، تو میدونی که بیلبورد بهتره. اومدم بیرون به همه میگفتم آقا این نمیفهمه، این میگه که من با 100 میلیون بیلبورد میزنم، نمیفهمه دیگه، ایونت نمیفهمه چیه. مشکل منه که نتونستم توجیهش بکنم، بعدها فهمیدم مشکل منه. اون الان که من بیام به تو بگم که آقا مثلا قالب تریم مثلا کشش تریم چیه، بلنک فرم چیه، خب این اینجوری کدومو میخواد، بعد تو این نگاه کنی بگی که مثلا نمیشه مثلا فرم تریم بزنیم، بعد اصلا نشدنیه. حالا برام همه بگم آقا نمیدونستش که مثلا این با اون میکس نمیشه، بعد وقتی کشش میکنی بعدن تریم کنی فلان کنی. مشکل منه که نتونستم به تو توضیح بدم این قالبا فرقش با هم چیه، تو که تخصصت این نیست، مغزت یه چیز دیگه است. و آره همیشه مشکل از ما هستش، ولی خب اونا مشکل دارن دیگه، یعنی که نتونین تجسم بکنی. حالا معنی کلمه که مشکل از کیم هست میگم باز شاید اسکوزاریمون غلطه، باز نکتهش اینه که به هدفی که مد نظر ما بوده نرسیدیم. حالا تو چجوری می‌خوای؟ آره ریجکت، حالا دوباره تو باید یه مسیر دیگه انتخاب کنی، انتخاب کنی، وگرنه فایده. یعنی مثلا من خودم یه چالنجی که سر کارم هم دارم اینطوریه که بعضی موقع همین داستانی که الان صحبت کردیم، یه ایده رو میخوام صحبت بکنم با بچه‌ها و منم خیلی برام راحت بگم بابا شما نمیفهمی من میفهمم، حتی اگرم درست باشه اون حرف، باز مشکل منه دیگه، باز منم نمیتونم حرفامو بفهمونم به این سری آدم، میدونید، یا نمیتونم توجیه بکنم یا نمیتونم مقبولیت بقیه رو کسب بکنم، باز مشکل منه. یعنی تا صبح گیر بدی باز مشکل منه. و اینا همون داستاناییه که تو زندگی تو هی باید یه سری کارا رو هی بکنی، هی نشه، هی بکنی، هی نشه، هی بکنی، هی نشه، تا دیگه یواش یواش دستت میاد. میدونی، یعنی یه جمله خیلی معروفی هست میگه میخواستم دنیا رو عوض کنم ولی فهمیدم خودم باید عوض شم. بعد از این مدتی میفهمی که خودت باید عوض شی. و من اوایل که این جمله رو فکر می‌کردم، میشیدم، یعنی همیشه بزرگ که بودم، بچه که بودم میشیدم، میگفتن آقا من می‌خواستم بچه که بودم دنیا رو عوض بکنم تا اینکه خودم عوض شدم. بعد همیشه تو بچگی فکر می‌کردم این یه حالت تسلیم شدنی توشه. من هنوز لاتم، من هنوز میخوام ببینم میتونم دنیا رو عوض بکنم. یه چیز دیگه هم رامینی کورو میشناسین؟ آره. رامینی که دوستای ما علیرضا و رامینی،
بعد یه جمله داره راجع به تیپ و ظاهر آدماست ولی تو مغزم هست، میگه شما اپتیمای. میگه نه میگه شما این چیز مزخرف با ادبیات دیگه، میگه شما این چیز مزخرفین ولی 10 سال دیگه میفهمی که مزخرف بودین. دیدی عکسای 10 سال قبل تو میگی تیپ من چه فلانه، با دختره کی بود با اون میگشتم مزخرف و داستانا. آره منتالی هم همینه، شما الان یه مزخرفی هستی که 10 سال دیگه میفهمی مزخرف بودی، الان نباید خیلی قله آره باشه. دقیقاً. و میگم مثلا و من خودم همیشه این احساس رو داشتم که آقا این همیشه این که تو خودت وقتی فهمیدی که دنیا رو نمیتونی عوض کنی تو عوض میشی، یه احساس تسلیم شدن، گیو آپ کردن، بریدن توش داشت. ولی بعدم فهمیدم که این تسلیمه هم از یه زاویه دیگه میاد، از تسلیم، از ناتوانی نیست، از یه فهمی میاد، از یه شعوری میاد، از یه هماهنگ شدن با یونیورس میاد، از یه افتادن تو خط رودخونه میاد. یه چارچوبیه، خب یه چارچوبی داره دنیا. تو وقتی ما کار خلاق میخوایم انجام بدیم، بعد من تو کلاس همین جلسه آخر به یکی گفتم آقا من تمرینی به تو دادم، تو رفتی یه کار دیگه کردی. خب گفتم من 10 سال طول کشید همینو بفهمم تو کار، که بریف طرفمو بشنوم. خب گوش میکردم انجام کار خودم انجام میدادم، بیا این بر تو خوبه. خب این چارچوبه رو برنده داره، یه گایدلاینیه. حتی اگه بهت نده، من وقتی میرم اسنپ، وقتی میرم ایرانسل، وقتی میرم نمیدونم تپسی، اینا یه ماهیتی دارن دیگه. اصلا حتی به من اگه یه بریف مکتوب پی دی اف من نده، من باید بدونم اون چیه. تو بازار تو مارکت دیدم، خودم تحقیقی باید بکنم، برم 4 تا سایتشو نمیدونم سوشال مدیاش این چیزا رو ببینم، بخونم، ببینم آقا تون وایسش چیه، رنگ سازمانیش چیه، این چیه اون چیه، همه این چیزا رو ببینم. اگه من اونو نبینم، اون چارچوبه رو برم کار دیگه بکنم، و اگه من ببینم و در قالب اون چارچوبه، من در قالب اون چارچوبه اسیر نیستم. این یه چارچوبی که من در قالب این باید خلاق باشم. خب این دنیایی که تو میگی من باید خودم رو تغییر بدم، تو داری برای یک سری آدمای دنیایی، یه اقتصادی، یه مایندستی داری کار میکنی که اون یه چارچوب بهت داده. تو اگه بگی خب من آدمای ایران که اینو نمیفهمن اینجوری نیستن، اینو ندیدن، من میخوام شبیه اروپایی کار کنم، این کارو بکنم، تو اون بریفر رو، اون چارچوبه رو، اونو زیر پا گذاشتی و اون به معنی خفن بودن تو نیست. مثل اینکه یک برندی بهت میگه آقا من این چارچوبه رو میخوام. من دیدی میره آژانس املاک میگه دو خوابه میخوام مثلا 100 متری، مثلا قیمتش باشه خرید 15 و یه دونه 5 خوابه بهت نشون میده مثلا 500 متری قیمتش مثلا فروش هم اجاره است، یه چیز دیگه نشونت میده. دقیقاً مثال همینه که تو یه چارچوبی به طرف میدی، طرف یه چیز دیگه بهت میده، بعد میگه که این خوبه، این آقا من برای تو خوبه، این من اینو نمیخوام. خب اون چارچوبی که دنیا از تو میخواد، یه چارچوبی که بعد تو اون چارچوبه اون کریتیویتی و خلاقیت تو، تولید تو ارائه بدی، و این تسلیم شدن نیست، این آداپته شدنه به نظر من. آفرین. من می‌خواستم همین رو بگم. و اتفاقا توی این کلکله، ببین خیلی جالبه این کلکله توی آدم‌های کریتیو. من خودم خیلی دارم این احساس رو میکنم. چی بهش میگن؟ چیچی گرایی میکنی؟ هم جنس گرایی؟ نه، همزاد پنداری. همزاد پنداری. من خیلی دارم همزاد پنداری میکنم، مخصوصا که با آدمای کریتیو که صحبت میکنی، و من خودم چون خودمو از اون مکتب میبینم، اصلا دلیل رفتن تو استارتاپ هم از ایده داشتن و اگه اون کارو بکنیم چقدر باحاله و اگه اینجوری بشه اونجوری میشه و اینا میاد. یه چالش های اضافه داریم، یه بدبختی اضافه داریم که معمولا آدمایی که خیلی رشنال تر و منطقی ترن اونو ندارن. و مثلا من باب مثال ماها، خب نمیدونم چقدر احساسو کردی توی دنیای بیزنس برای بچهای خلاق عقب میافتن همیشه. یعنی همیشه میشه یک وسیله‌ای برای اینکه یک آدم، یعنی من یکی از کلکلام اینه که آقا چرا حتما باید برنامه‌نویسا و آدمای خیلی رشنال و منطقی کاری بکنن، یه بیزنس خفن بزنن که آخر واسه یه پروژه بیاد به ما پول بده که ما بریم یه کاری کریتیو براشون بکنیم؟ چرا ما نمیتونیم یه کار خفن کریتیو بکنیم به اینا پول بدیم یه پروژه اینا برام انجام بدن؟ میدونی؟ و یکی از دلایلش به نظر من اینه که همین حرفی که زدی، حالا کلمه توهم هم باز پشتش یک سری استدلال وجود داره دیگه. مثلا من باب مثال، حالا من با تو همین پادکست خودم، خب یک سری بچه‌ها بودن که فالوینگ های خیلی زیادی دارن، خیلیشو خودت میشناسی، و مثلا با من صحبت کردن، هر کدومشون هم به واسطه این که تونستن این مدت زمان مثلا حالا با توسط این سوشال اینستاگرام و اینا بتونن مثلا برای خودشون یه فالوینگ درست بکنن، دارن فکر میکنن که چجوری میتونن این فالوینگ رو تبدیل کنن، یا به هر حال یه حس قدرتی از این میکنن که من اگه یه پروداکتی داشته باشم کلی آدمو به این میتونم جذبش بکنم. و خیلی از این زاویه میبینن که آقا من یه پروداکتی درست میکنم و
2-3 تا استوری هم میذارم و همه میریزن تو این اپلیکیشنه. من تجربهشو دارم. آره و تجربه واقعی شد داره. اما مثلا رستوران زده بوده، من میگفتم این بغل دانشگاهه، اینقدر دوست داریم دیگه، هم با همین دوستا میان اینجا فلان. اون بعد فهمیدم اون دوست جیبتو نزنه معمولا چیزی به تو جیبت اضافه نمیکنه. خب یا اون دانشگاه خیلی قابل ثمر نیست. حالا مثلا من خودم چیزی که از شبکه‌های اجتماعی خیلی دنبالشم پیدا کردن آدمایی که باشون آشنا بشم و با اونا کسب و کار بزنم یا دوست بشم یا چیز دیگه. یعنی من یکی رو پیدا کردم دیگه، کلی دوست من اونجا پیدا کردم، یعنی یه بوستری بوده اینستاگرام با اون آدما. یه آدمی خوش‌ذوق خلاق فلان باشه آشنا شدم، یه روزی شاید رفتیم مثلا سوال علوی هستم. آره من واقعا دیگه، یعنی مثلا اگه من این سوشال مدیا نبود، من همین خونه درست کردم، جایزه اول معماری گرفته. خب از اینکه من این خونه رو پیدا کردم، استوری گذاشتم بچه کسی هست به من کمک کنه اونجا، یه سری آدم پیدا شدن برای من فیلم گرفتن فرستادن. بعد گفتم من دنبال معمارم، بعد دوباره معمار اونجایی که معرفی که یه معماری پیشنهاد داده شد. بعد هم که اونجا رو پرزنت کردم و مردم شاید به واسطه اون یه سری کارهای دیگه بکنم. خب اگه این من قطع بکنم، ولی اینکه اون آدم به استناد به اونا بخوای یه کاری بکنی، من فکر میکنم که شدنی نیستش، چون نمونه‌هایی هستش مشابه که به جای نرسیده. ببین سیگنال خوبیه، ولی واسه همین میگم من تو دنیای استارتاپ اصلا اون نرد تکیه فکر نمی کنم باشم. خب من اصلا میگم من شبیه یه ریلیجنیه که آموزه هاش تو دنیای واقعی به من کمک کرد. مثلا مثال میگم آقا شما تو ایده استارتاپی هم داری، دوستات هم همه بهت گفتن، دوستات که کسی نمیاد بعد تو بگیم یه بار برو بزن ردیف ایده رو بزن خفن و اینا، ولی مثلا اونجا داره به یاد میگه آقا اول پول رو ازش بگیر، بگو پول یه ماهش رو به من بده اول. اگه پول رو داد بعد برو بزن. دوستات رستوران میخوای بزنن، بگو آقا پول مگه نمیخوای ماهی 3 بار بیای مثلا اونجا، پول این 3 ماهشو جلو به من بده. وقتی که دستشون رفت تو جیب، یعنی تو داری یاد میگیری که باید برای بیزنست باید پین کاستومر داشته باشی. و مثلا یا ممکنه تو بتونی با یه استوری زدن تو بتونی یه سری آدمو یه ترافیک 1 روزه 2 روزه‌ای درست بکنی، ولی اونا اصلا هیچ وقت تبدیل نمیشن به مشتری، یا بخوان یه پترن رفتارشناسی مشتری رو بخوای پیدا بکنی. و من این اتفاقات و این اشتباه رو خیلی دارم میبینم و دارم هم سعی میکنم و یه مقداری هم همیشه یک گاردی هست که این داستانه هست، چون ما فکر میکنیم خلاقیم و روشامون میتونه یک مقداری متفاوت باشه و یه مقداری رو اینتویشنمون خیلی حساب باز میکنیم، همیشه این جنگو داریم که آقا نه ولی من میتونم این کار رو بکنم، من یه کاری میکنم بشه، میدونی. و این هم خوبه، یعنی من دوست دارم این کلکل با خودمو، ولی تو باز نیاز به یک واقع بینی اون پشتم داری، میدونی، یعنی نیاز داری پترن ها رو انقدر دیده باشی که بفهمی. یعنی من فکر میکنم که دیگه غول بیشاخ و دومی یا نفر میتونه باشه اینه که فوق العاده کریتیو باشه و فوق العاده با خودش آنستن باشه. یعنی من فکر کنم دلیلی که مثلا تو مسی و رونالدو اینا رو هم که میبینی، یعنی وقتی میری تو بحر مصاحبه هاشون شاید فکر کنی خیلی آدمای مغروری هن، ولی داری میری میبینی که یارو میدونه خیلی خفنه، ولی یادم گرفته که همه رقمه گوشاش باز باشه، به همه فیدبک ها گوش کنه، هر چیزی بهش میگه رو ممکنه لاتیشو جلو تلویزیون و جلو دوربین پر بکنه، میدونی، ولی میدونی اون پشت رفته داره بهش فکر میکنه. میگه صحبتی که این راجع به EQ گفتم، دنیا داره میره سمت EQ تو بیزنس ها اینا. یکی از اون ماتریس چارتایی که داره، یکیش خودآگاهی دیگه، که تو بدونی چی هستی. خب من الان مثلا یه آدمی ام که چابکم فلانم، بحث شد که مثلا آقا اسنوبورد میکنم، ویکبورد میکنم، پارکور میکنم، این داستان. من اگر ندونم چی هستم، آدم چابکیم، عضلات سریع، اگه ندونم برم پافشاری کنم میخوام برم وزنه برداری، آقا نیست دیگه. باباتو نگاه کن، عموتو نگاه کن، اون چیکار میکرده، اون چیکار میکرده، ژنتیکتو نگاه کن. خب شما به درد وزنه برداری، گولاخی و نمیدونم پاور لیفتینگ و اینا نمیخوری. و اگه من با خودم صادق نباشم، این خودآگاهی رو نداشته باشم، پافشاری کنم رو اون، این همیشه میگم این اتفاقا نمیفته. بعد صادق باشی. همین رونالدو که مثال میزنیم، یا همین مسی تو همین جام جهانی یه چیزی فوتبالی هست، میبینی بازی‌ها رو. من ولی تو میدونم تو فوتبال داخلی رو خیلی دوست داری، من داخلی اصلا من همه چی رو میبینم، فالو میکنم، ولی اینجوری هم که آخه این چه کیفیت بازی. نه ببین فوتبال اصلا کیفیت تصویرم بده، یعنی حتی کاری به کیفیت بازی ندارم. من بچه بودم تصویر ویژوالی هم بده. سعی میکردن که فوتبال نبینم، به سمتش نرم، فوتبال داخلی هم مخصوصا، چون چیز خودمون میدونیم از نظر شخصیتی، از نظر ماهیتش چیز جذابی نیستن. تو اون فضا چه به عنوان تماشاچی چه به عنوان بازیکن، نمیخوام تحقیر بکنم، ولی
معمولا اتفاقات خوبی توش نمیفته. خب رفتم، ولی به عنوان فوتبال نگاه نمی‌کنی، به عنوان یک همون درامای نگاهش می‌کنی که این با اون دعوا شد، این با اون قهر کرد، این اینو زد، اون اونو فلان کرد. تو خیلی چون ایرانیان خیلی باشون راحت‌تر ارتباط برقرار می‌کنی تا با یه آرژانتینی. حالا خود مسی جام جهانی قبلی یا فینال‌های قبلی اینا یه زمان مصاحبه که گفت من نمیدونم خودش دقیقاً این صداقت داره، یه مصاحبه‌ای هست خیلی فینال میرفت و همه فینال‌ها رو میباخت، بعضی اصلا تو فینال خوبه، این همه فینال‌ها رو میرفت میباخت. جام جهانی رفته بود، جای کوپا آمریکا رفته بود اینجوری، بعد همه رو که نه خیلی جای مهمو میباخت. بعد اومد خودش مصاحبه کرد هست با یه جوری ناراحت میگه من نمیدونم چرا اینجوری همه فینال‌ها رو میبازن. بعد تو این جام جهانی روی کردی داشت که نمیدونم دیدی یا نه، شروع کرد کرکل کردن با فنخال، نمیدونم اومد گوشاشو اینجوری کرد، با بازیکن‌ها رد شد بهش گفت به چی نگاه می‌کنی، بچه سرتو بنداز پایین برو، نمیدونم تو فینال به امباپه نمیدونم خوشحالی نشون داده به اینجوری که من حس میکنم فهمید که این آدم اگر سر به زیر باشه، اگه کلکل نکنه، فوتبال ورزش کلکل ورزش هست که روح روانم اثر میذاره، همیشه سرش تو لاک خودشو بازیشو میکرد، پاسکاریشو میکرد میره. فهمید که من این ضعفو دارم تو 30 خورده سالگی و شروع کرد تو این جام جهانی یکم از نظر ذهنی هم با بقیه کار کردن، یکم تخریبشون بکنه، نمیدونم کلکل بکنی فلان بکنی که اون ذهنیت اونها هم تو دستش بگیره، غیر از توانایی که تو زمین داره. و این دقیقا همونه که میگه، این بازیکن نشسته ماها خودش و مشاورش هر کسی ضعف خودش رو فهمیده، فایق شد و قهرمان جام جهانی شد. اگر این کلکلا رو نمیکرد تو طول جام، به نظر من همون مسی قدیم بود، به فینال هم نمیرسید، شاید فینال هم میرفت میباخت. و اینو تو خودش پیدا کرده. یا خود کریستیانو رونالدو اینجوری که الان میبینیم نبود، از سن مثلا 27 تغییر اساسی که وقتی رفت رئال بعد 2-3 سال تغییرات اساسی که قشنگ معلومه که به مشکلات خودشون دقیقاً واقفن. این که داری توضیح میدی که دقیقاً هم خیلی به نظر من منطبقه با همین داستان کوبی برایانت. این کتابم داره، مامبا منتالیتی. مامبا یه مار آفریقایی سیاه فکر میکنم که خیلی هم کشنده است و خیلی هم شاخه مثلا. و قشنگ این حرفی که داری میزنی از یک طرز تفکری میاد، یعنی بحثش لاتیشو پر کردن نیست، بحثش اینه که تو خودتو میبری زیر یه فشاری که چون کوریش اومدی دیگه باید تا تش بری، یعنی شاید یه قدم حتی بیشتر از تحت دوباره میذاری، به خاطر اینکه لاتیشو اومدی و خودت زیر یه فشاری گذاشتی و یه اعتماد به نفس خیلی هم میده. ببین اتفاقا به نظر من نکتهش اینطوریه که من این بدنی که دست ماست، این مغزی که تو سر ماست، من خیلی اینجوری نمیگم این من این جمله رو ندارم، آقا این منم من حوصله اینو ندارم، من تنبلم. اینو باید تریکش بکنی، میدونی؟ یعنی کاری که به قول تو داری میگی، مسی مغز خودش رو تریک کرده، میدونی؟ یعنی هک باید بکنی، باید یاد بگیری خودتو بتونی هک کنی، یه سری کارا رو نکنی، یه سری کارا رو بتونی بکنی. یعنی باید بفهمیم که این ماشینی که دستمونه هم حتما تمام کنترلش دستمون نیست و باید بتونیم بفهمیمش که کجاها رو من کم میارم، کجا رو اون داره میتونه منو راضی کنه، مثلا تنبلی نکنه، جیم بره مثلا، و تریکاش بیاد دستت با خودتو هک کنی دیگه. این کاری که میشه کرد. اول جلسه صحبتی کردیم، گفتیم ما تو ایران بیشتر دنبال حواشی کاریم. من کل این 1 ساعت خورده که گذشته همش استرس اینو دارم، تمرکزم رو صحبت نیست که صحبتمون تموم شه، این اینترنتی مشکلی داشته باشه، گفتی پاوزو میزنی، استاپو میزنی، این سیو میشه فلان میشه، عمل نکن. حالا نمیدونم به اینترنت من یا تو به اینترنت تو ربط داره، من که مطمئنم تو استارلینک داری با این اسپی خفنی که داری واسه. نه حالا نمیخوام اسم ببرم، که مدیر عامل یکی از این آی اس پی های باحال تو ایران از آشناس، بعد خونمون یه جوری که اینترنتش نمید، نه فیبر نوری بود، نه فلان بود، نه اینجوری. زنگ زدم یه چیز گذاشته برام، پوینت تو پوینت، شبیه پوینت تو پوینت، یه تخفیف زیادی ولی داد، بهم دستش در نکنه نگم که تبلیغ نشه اینجا، یه میدونن اینترنت نامحدود تو تهران معروف هم است. یه لطفی کرده، تشکر کنم ولی اسمشو نمیگم، آقای صالحیه، تشکر کنم ولی اسم برندشو نمیگم، بهم داده. تو خونم خودم یه شبکه‌ای کردم، اونم خیلی سخت بود، با کابل و اینا از بیرون، با کانوا و اینا یه کارایی کردم، یه ماهی طول کشید. اینترنتم خوبه ولی میترسم برای وی پی ان و این چیزا یه تاش سیو نشه. حالا نمیدونم به من ربط داره یا به تو ربط داره سیو تاش. نه نگرانش نباش، نه بابا ردیفه. من که دارم مشتی دارم ابزرو میکنم و همه چیز سبزه و حتی حالا با یه همچه کانادا و همچه کیفیتی اگه میدونستم با سرعت اینطوری همون 1080p ریکورد میکردیم. بگو هر کی خواست ضبط کنه بیاد خونه ما. آره. اتفاقا ببین این حالا من
بحث ایده داری میکنی. مثلا من الان خب 2-3 نفر به مسیج زدن که آقا اگه مثلا پایه‌ای ما تو کار ریکوردینگ و اینا هستیم، مثلا مهموناتو که اونایی که باشین تو ایران میخوای صحبت کنی و میتونی دعوت کنی بیان اینجا که مثلا هم کوالیتی میکروفون و کوالیتی ویدیو و نمیدونم اینا میده بهمون. یعنی مثلا ایده خیلی به نظر من زیاده. یه سوال از چند تا بپرسم چون دوست دارم که ذهنای آدما رو باز بکنیم. اگه راحتی این پروژه ها رو میتونی مثلا یه استیمیت به ما بدی که مثلا چقدر مثلا یه کار کریتیو اینطوری هزینه وره و چقدر سود میکنی، و بعدش هم اصلا با توجه حالا به شرایطی که ایران داره که همه بیزنس‌هاش سنتی ان، همه بیزنس‌هاش که دارن در و داغون میشن، استارتاپی هم که توش نمونده که خیلی فاز از این کارا داشته باشه. الان وضعیت این پروژه ها چطوری هست اصلا؟ یعنی الان همچنان این کارو میکنی؟ من برای 2 سال پیش دلار چقدر بود، هزینه حقوق چقدر بود، کلی چیزا دیگه چقدر بود. میگم بهت چند تا هزینه ما میگرفتیم. یکی این که خب یه هزینه خلاقیت و طراحی ایده بود، یه هزینه اجرا بود، یه هزینه کانتنت و حالا پست پروداکشن و مثلا منتشر کردن و به قول ایرانی ها وایرال کردن. من سخنرانی داشتم یه جا گفتم وایرال کردنی نیست، والا شدنیه، یه چیزی رو پروموت کردنیه. خب تو یه پولی میدی پروموت میکنی، اینا میگن یه پولی بدیم اینو وایرال بکن. وایرال خودش میشه، تو پروموت که میکنیش. بعد تو مستر بیست رو میشناسی؟ بزرگترین یوتیوبر دنیاست. خیلی یه بچه 20 ساله. یه جوکی می‌خواستم بگم، نه گزینش شرکت‌ها می طرف میاد میگه مثلا امامای شیعیان رو میشناسی؟ میگه آره. بعد میگه که امام مثلا نهم کیه؟ میگه توی گفتی میشناسم، میگه نه ظاهری قیافت هم میشناسم. حالا منم شاید چیز بشناسم، شاید ظاهری نبشناسم. آره اونم. ولی خب مثلا یه پادکست خیلی جذابی من داشتم ازش گوش میکردم، اتفاقا همین 3-4-5 روز پیش هم اومد بیرون با لکس فریدمن. اون بزرگترین، ببین احتمالش زیاده نه، چون منم خودم خیلی دیر شناختمش، یعنی منم نسبتا ریسنتلی این اواخر شناختمش. بزرگترین یوتیوبر دنیاست، بزرگترین ویدیو کریئتور دنیاست و فکر کنم 80 میلیون نفر فالوور داره توی یوتیوب و توی امسال بزرگترین گروث تو اینستاگرام و تیک تاک رو داشته و یه بچه 25 ساله هم هست و مثلا رو هر ویدیوش هم مثلا 10 میلیون 20 میلیون دلار یهو خرج میکنه. مثلا الان یکی از ویدیوهای وایرالی که مثلا 100 میلیون ویو تو ماه گرفته رو اسکوید گیمز رو یه بازی درست کرده روی یوتیوب و اصلا کلا اسکیل فکریش اصلا ببین تو، یعنی اتفاقا خوراک کار توئه. اصلا کارش اینه که کارهای خفن کریتیو میکنه و تو یوتیوب وایرال میشن. یا مثلا میرن هیمالایا، یا مثلا میرن آلاسکا، یا مثلا میرن خودشونو زیر خاک مثلا 20 روز خاک میکنن، میدونی، یا بازی اسکوید گیمز رو میان لایو میکنن، مستر بیست. و یک جوان 25 ساله من الان خیلی ناراحتم. خوب و مثلا فکر کنم اینا یوتیوب هم مدلش خفنه دیگه، یعنی میتونه یارو مثلا قشنگ داره رو هر ویدیو فکر کنم رو هر ویدیو فکر کنم 10 میلیون در میاره که رو هر ویدیو انقدر خرج میکنه، چون 5 میلیون 6 میلیون 7 میلیون خرج میکنه رو ویدیو. حتی بعضی اینا فیسن، مثلا مثل این نصرتی که میبینیم آشپزه، اینا یه تیمی پشت داستان. نه مستر بیست کار درسته، حالا این نصرت رو قبول دارم ولی نه یعنی اینکه یک تیم حمایت کننده مالی یعنی یه نفر نیست. اصلا نه پشتشه که خودش داره اون تیمه میشه. چون اصلا خودش، من داشتم تو این پادکست گوش میکردم داشت صحبت میکرد که اینا اصلا اولین نفری که الان مثلا دارن یه کمپانی کریئتور استودیو میزنن که اصلا کارشون تولید کردن محتواست به این شکل، با این اسکیل، با این اندازه. بعد مثلا رفتن، بعد بزرگترین رشد هم توی مارکت اسپانیا هم دارن، یعنی توی لنگویج لاتین رفتن مثلا مترجم گرفتن، تمام ویدیوهاشون ترجمه کرده و داب کرده مثلا به سمت لاتین و بزرگترین گروث هم داره توی اسپانیا داره میگیره و کلا اصلا پایونیر این قضیه هستن که اصلا آره مثلا الان فکر کنم نزدیک 100 نفر استخدام، بچه 25 ساله مثلا داره میچرخونه یوتیوب و اینا رو. ولی میخوام ببینم حالا این مارکت الان تو ایران وضعش چطوری؟ چون من خودم یکی از دلایلی که من مادامی تو یه درایت داری یه چیزی، خب
مثلا یه آدمی رو میبینی سلام علیک میکنی، میفهمی که این چه جوریه، چه شکلیه، نمیشینی فرم پر کنی که سوادش چقدر است فلان. یه درایتی میبینی، میخوای که استخدام کنی، میگه سلام، میاد تو قبل اینکه فرمو ببینی 90% رو فهمیدی. چون انقدر باش کار کردی، این فرم آدم استخدام کردی یا نه. بعضی موقع الکی میشینیم یه سوال جواب میکنیم، میدونیم چیه، الکی برای اینکه این همه راه اومده یه 2 دقیقه توی اتاق بشینه. با اون درایت من حس کردم تو ایران این کاری که ما میکنیم، ما بیشتر ویدیوها و ایونت حالت سمت تی تی رو داشتیم. من حس کردم که دیگه داره کم کم به این میره. چرا؟ دلیل اولی که ماهیت ایونت و اینجور چیزا مال زمانی بود که فضای سوشال مدیا این چیزا کمتر بود. قدیم ردبول این کارو میکردن برای اینکه اون وومه دهن به دهن بود و آدما بعد یه جای شلوغی می آوردن، 2000 نفر 5000 نفر. الان اینجوری یه بشکن بزنی 100,000 نفر یه چیزی رو تو سوشال مدیا میبینن و اصطلاحاً کاست پر هدش، یعنی هزینه به اون نفراش اون دیجیتال خیلی کمتره. این یک. دومی که با اتفاقاتی که الان میفته، حالا نمیدونم هواپیما رو میزنن، نمیدونم کرونا میاد، این میزنن اون میزنن، ما یه دوره استیبلی نداریم که بتونیم مثلا خوشحال باشیم و یه چی ویدئوی شادی هیجانی ایونتی چیزی رو اندازی کنیم. اینا همه تو چشم انداز من بودش. یه سری دلایل دیگه دست به دست هم داد. من غیر از اینکه خودم تو جایگاه دیدم من آدم اشتباهی ام که اول پادکست گفتم، حس کردم که آینده‌ای نداره. برای اینکه برمیگردم واقعا من چه کار خوبی کردم، ما 2 ماه استیبل نداریم که تصمیمی راجعش بگیریم. همین جوری دیفالت ما تو ماه که مثلا یه محرم سفر داریم که خیلی کارا نمیشه کرد، یه ماه رمضان داریم که نمیشه کرد، نمیدونم اینو نمیشه کرد، اونو نمیشه کرد. تو ماه ما تقویم داشتیم یه سرش قرمز بود، تو این ماه اصلا نمیشه کار بکنیم. خب بقیه‌اش هم باز یکی میفته یه چیزیش میشه، یکی اینجوری میشه، یکی اونجوری میشه. تا بخوای از این به اون برسی 2 ماهی داشته باشی، واقعا این فاصله که یه ساله این چیز بود. علاوه قیمتی پرسیدی، مثلا مثال چند تا اسکیل بهت بگم. مثلا من یه ایونتی 3 روز تو پارسال گذاشتم، خفن پذیرایی و نمیدونم درینک و تصویربرداری همه چیش مثلا 6 7 سال پیش 30 میلیون تومان، ولی ممکن بود همین ایونت رو برای یکی دیگه بخوام بذارم 150 میلیون تومان میگرفتم. بستگی به اون سازه و اون خروجی کاری که می‌خواستی داشته باشی. و این مثلا قرارداد ما پارسال مثلا بلند مدت 1 سالی بود. البته قرارداد 1 ساله‌ای نبود، شفاهی این کارا رو می‌خواستیم انجام بدیم، هر کدوم فاکتور می‌دادیم پولش رو می‌گرفتیم، ولی این توافق کرده بودیم با هم دیگه شفاهی. یعنی 1 سال براشون چند تا پروژه یک سال آره، یکی 30 تومن که 40 تومن بده که 1 سال به ما پروژه میدی 15 تومن آره. و بعضیاش هم یه اتفاقاتی افتاد که مثلا 70-80% رفته بود، آخرش رو کنسل کردن، زرازیارم نگرفتیم. چون خیلی مدیرم رضای فاطمی میشناسی نه، خیلی مدیر عامل فهمیده و آدم فوق العاده کار درستی بود، تو ایران کم مثلش دیدم. و زنگ زد با خودش به من تلفنی، با کسی صحبت نمی‌کرد، خیلی آدم خیلی گنده بود. زنگ زد گفتم من میشه خواهش کنم اینو کنسل کنی، چقدر زرازیانش میشه؟ گفتم مثلا هیچی، کنسلم نامم نمیخواد، من کنسل میکنم، پولی هم نمیخواد بدین، چون پولم سرمایه گذاری کرده بودیم برای پروژه بعدی، یعنی جا رو اجاره کرده بودیم فلان. که آدم خیلی با شعوری بود، به واسطه اون شخصیتش من اینو پذیرفتم. میخوام بگم که حتی اون شفاهی هم یه جایی کنسل شد، ولی این خیلی متنوع بود کاره. ما همین آخر می‌خواستیم برای برندی بزرگ یه ایونتی بذاریم، همون 2 روز قبل اینکه کرونا بیاد. یعنی من شب خوابم نبود که نمیخوان کنسل کنن یا نه. یه ایونت یه روزه 2 میلیارد تومان. خب مهموناشون زیاد بود، برای اینکه مثلا ایونت داخلی اچ آر بود، مثلا هزار خورده نفر داشتن، پذیرایی و نمیدونم اجاره جا و بعد 2000 نفر بخوای جا بگیری و عیازه ها و فلان و دعوتنامه و همه این داستانا. 2 میلیارد تومان مثلا برای 2 سال پیش بود یه ایونت یه روزه. بعد میگم مثلا 2 سال قبلش ایونت گذاشتم 3 روز 30 میلیون تومان. این عدد خیلی چیزی نداره تو بگی مثلا برای که تبلیغ تلویزیونی میسازم میگه ثانیه‌ای از اینقدر تا اینقدر تومنه مثلا، یا میگه آقا من مثلا برای تو عکاسی میکنم فریمی اینقدر تومن. برای ما ماهیت کارمون بر اساس اون آدمه بود. یه موقعی مثلا اسپایدر تنت دیدی تو ایونت ها میذارن، یه خیمه اینجوری ردبول داره اینا، مثلا یه برندی اومد گفت آقا رنگ سازمانی من اینه، دقیقاً بعد این باشه. خب قیمت اون یا شد 7 برابر، چون که اگه می‌خواستیم پارچه بزنیم 4 رنگ پارچه تو بازار سرمه‌ای هست، ولی گفت نه من سرمه این کد رنگو می‌خوام. بعد می‌رفتیم پرینت می‌کردیم یه جنس خاصی، می‌بریدیم، زایات داشت فلان داشت که بشه این همین این میاد قیمتو 7 برابر می‌کنه. میگه آقا من ویدیو می‌خوام 4K باشه، بعد دوربین رد بگیری اینو بگیری، نه می‌خوام عادی باشه با کانون DSLR دارم تولید میشه. همه اینا رو این جزئیات تاثیر داشت. قیمت خاصی نمیتونم بگم، ولی ماهیتش این بود. و به این دلایلی که خودتون چقدر شارژ میکنی، یعنی میخوام ببینم مثلا اسکیل این کارهای میخوام ببینم کیا میتونن با شما کار کنن. یعنی سوالم اینه، احتمالاً میخوای بگی شرکت های بزرگ دیگه یا استارتاپ ها واقعا بزرگ حساب میشن. بعد نسبت به گذشته ببینی. خب
تو الان این نه فعالیت‌ها رو دیگه نمی‌کنی پس با توجه به اوضاع ایران، یا کلاً بعد از این دوره‌ها شدنی نیست اصلا. یعنی من یعنی بخوام بیخیالش شدی الان اصلا کلاً؟ مگر اینکه پیشنهاد خیلی خوبی باشه، اون آدمی یک جرأت داشته باشه، قدرت ریسک پذیری داشته باشه، شعور داشته باشه. من چرا میگم رضا فاطر خوشم میومد؟ ما در واقع 10 تا ویدیو بسازیم، بعد اومدیم این کاری کردیم و اینا، گفت اینش خوب نیست اونش خوب نیست، ولی اصلاح پذیر نبود چون فیلم برداری شده بود، رفتون شهرستان فیلم گرفته بودی. ولی به مدیرش گفت این مشکل از ماست که به این بریف ندادی، نه کف دستشو بو نکرده که این کارو پسرم برو دفعه بعدی تو ویدیو بعدی جبران کن، اینو پابلش کن. بعد نه اینکه دیدی میگم موزیکشو عوض کن، اینش عوض کن. بعد گفتش شما موزیکشو عوض کنین. مدیره گفتش آقا این آرتیسته، تو مثلا مثل که به اصغر فرهادی فیلم دادی بسازی جدای نادر هستیمی، بعد همونش نگاه کنی بگی به به، پیمان مادیشو حذف کنین به جاش مثلا حسن کسل مقدم بذاری. ایران اینجوری هست دیگه. آره دیگه. خب این آدم با این شعور، ممیزی. مگه این آدم با این شعور اگه گیرم بیاد، یکی دیگه بیزنس هم ریسک پذیر باشه، بتونه آقا بگه آقا این کارو بکن، هی نگه این کارو نکن میترسم این کار. یه انرژی درینک که اومد گفت میخوام یه کمپینی براش طراحی کردیم، به چه دلیل این کمپین فلان. یکی از چیزاش این بود که مسابقه چک زنی تو خارج جدی وای میسن جلو هم دیگه میخوابونن تو گوشه هم دیگه. رسیدم به اون بر پایه کل کمپینر اوکی بودن، نه بر پایه اون خیلی خفم. و انرژی درینک هم، و انرژی درینک اصلا کانسپت همین بود که کارایی باشه که مثلا یکم یوغور بازیه، مثلا ماشین آفرودی که دیدید چرخای گنده دارن، کانسپت حالا نمیخوام دیگه اسپویلش کنم چی بود. بعد گفت نه میترسیم اینو انجام بدیم راجع بهمون حرف بزنن. گفتم باشه اگه قراره که اینو نگیم راجع به حرف بزنن، اونو نگیم اینو نکنیم، همه رو سرتاش رو بزنیم، خود مملکت و رسانه هم 70-80% میزنه، اینو که نمیتونیم بزنیم، اونی که نمیتونیم، چی میمونه تاش؟ بعد بریم یه اینفلوئنسر بدیم انرژی درینک بخورید خوشمزه است 5200 تومن بخرید دیجی. کوتن کالچر کنسل کردن ما تو الان تو ایران بد بالاست، یعنی بلایی که سر دیجی کالا و اسنپ و تو یه روز میتونن ملت ما کنسل بکنن زیاده. و ما آدمایی هم هستیم که 2-3 نفر یه ویدیو شیر بکنن، بقیه کسایی که حرفم دارن حرف نخواهند زد. میدونی به خاطر اینکه میترسن. من شنیدم یه پادکستی هم دادی یکم فوش خوردی و این داستانا دیدم. نه ببین فوش فکر کنم پادکست با ابراروانو میگی. اونایی که نکتهش اینه که وقتی میگی فوشخوری اینجوری میشه که یعنی 80% مخالف بودن، درصدی که من به نظرم تو اون پادکست 80% موافق ابراروان هم، چون من تو کامیونیتی هم میدونم بقیه چی فکر نه آدم مخالفا رو میبینه. من خودم چیزی منتشر میکنم مخالفا داد و بیداد زیاد میکنم. آفرین. تو نمی مثلا حرف منطقی رو تایپ کنی اون زیرو بنویسی، تو نمیگی آفرین خوب بود راضی بودم، مخالفه میاد. دقیقاً من یه چیزی که مینویسم همه میگن وای 200 نفر اینجوری کردن، میگم آقا 100 خورده هزار نفر راضی بودن، لایکش انقدر، شیرش انقدر، اینجوریه. کامنت ها رو بیشتر این مشکلی که یه من دونه کامنت 100 تا سوال 100 تا لایک میبره زیر سوال. اصلا من اونو ندیدم جسارتا، یعنی خلاصه شو دیدم و فهمیدم که اولش دیدم پادکست دیدم، اولش نوشته یکی پادکست‌ها بود گفتی که ما اسم اون رو عوض کنیم نمیدونم فلان شدیم. ریبرند کنیم. ریبرند کنیم. بعد اینه که یکی از چیزایی که مثلا من میگم مشترکه، من آدما رو آدم میبینم، کسی که تو دولت، کسی که جزء مردم یوزر اینا، میگم آقا دولتی هم از دل همین مردم رفته. که چیزایی که مشترک میبینم اینه که مستمع نیستیم، یعنی گوش نمیکنیم. اصلا بر فرضی که اون ابراروانه مجرمه، خب مجرم 100%، تو یک ساختاری آوردی که ما حرفایمون هم بشنویم دیگه، بشیم ببین مگه این اگر مجرمه مگه نه بریم تو در جعبه قوطی کنیم بزنیم لط و پارش بکنیم. خب دیدی مثلا میگن فلان چیزو نبینید، مثلا این خدای عقل داده، مثلا یه طرف اعتراف پخش شده اعترافای فلانی نبینید، خب ببینیم چی میشه، بذار ببینیم اگر آزاردهنده نیست، اگر توش نمیزنه، اگه فلان نمیخوام ببینم حرف میزنه، بفهمیم چه اتفاقی افتاده. خدای عقل داده نمیپذیرم اونو داده، میفهمم که این اعترافه به این دلیله، اینجوریه. خب تو رفتی با یکی صحبت کردی دیگه. اینم این که میگی این داستانا هستش، آره اینا یکم ساختارشون اینجوری میبینن. ولی من داشتم اینو میگفتم اگر یکی پیدا شه که انقدر با شعور باشه، انقدر دخالت تو کار نکنه و بریف درستی بده، بعد ریسک پذیر باشه، بگه آقا کار خلاق فلان میخوام، پاشم وای میستم و بتونه بلند مدت هم کار کنه، هستم. ولی این سه تا پارامتر تو ایران می نشود، یعنی امکان نداره. گارانتی میکنی که اونا هم اون ریترن اینوستمنتشون رو میگیرن یا مثلا ببین به شکل سخت هم هست و میفهمم میگم مثلا KPI نیستش. من یه چیزی میدم، مثلا من مثلا میگم آقا این تبلیغ آیسی مانکی، بعد طرف خب بذار بگم آیسی مانکی طرف میره میخره، خب میبینه مثلا مزه خوبی نمیده،
بعد دیگه نمیخره. من چجوری میتونم تو فروش اون طرف تاثیر بذارم؟ بعد من نه خودم خب تو میری به قول تو بیزنس تو کاراکتر ساختنه، یعنی شاید اصلا معیارها فروش نیست و ببین آخه تو جات توی کشوری تو باید برای کوکاکولا کار کنی اون وقت، دقیقاً چون تو ایران همه دنبال اینه که الان فروش پایین فروش رو ببریم بالا. دقیقاً برای الان کرونا باید دنبال کار کاراکتر کنم، برای ساختنه. کرونا، برای آره اسم من برای این و اون باید کار کنم. خب برای کسی که دنبال حس دادنه، برای برندی که آلیسی که میاد میگه آقا این کارخانه ما در زمینی به مساحت 4000 متر مربع و دستگاه‌های پیشرفته آلمانی خط تولیدش نشون میده، نمیدونم میگه هولشو بدم لیموشو بدم و نمیدونم داره روی این کار میکنه، اصلا نمیتونه با من کار کنه دیگه. و این سه تا پارامتر من میخوام که تو ایران نیست. یعنی هست برندی که پول داشته باشه، مثلا اسنپ هست، دیجیکالا هست، فلان هست، ریسک پذیری نداره، چون پاشو بذاره این و یه ویدیو برای اسنپ درست کردیم، یکم تم طنز داشت، برای اچ آر بود. خب اچ آر نبود، نه برای پشتیبانیش بود. خب قرار بود 3-4 تا باشه، انقدر زدن و کوبیدن و فلان کردنش که گفتم آقا 2 و 3 شو نمیخوام، مرسی، کنسل شد واقعا. میگم دیگه. مثلا مثال همینجوری بود، مثلا طرف پشتیبانی زنگ میزد میگفتش که آقا من سوار تاکسی شدم کولر نمیزنه، بعد سوپرمن میومد مثلا خنده دار، سوپرمن میومد یه فن کوچیک میگرفت دستش مثلا میرفت به سمتی که برسه به تاکسی که این فن، آقا شما ما رو مسخره کردیم، ما در شما درخواست داریم، شما ما رو تحقیر میکنید. بابا داریم شوخی میکنیم دیگه، میگه پشتیبانی ما مثلا انقدر میرسه بهتون، کولرم براش مهم. این سه تا نیستش. من برای خودم باید کار کنم اگه بخوام یه روزی کار کنم. به اون درجه من رسیدم الان. باز اینو نمیگم که بگم من از خفم بودم و این صداقت دارم بهت میگم، من در کنار این برندها و در پایه اونا یه سری ریسکا رو کردم، یه سری چیزا یاد گرفتم که الان بعد 10 سال به این جایگاه رسیدم که برای خودم کار بکنم. اگر من 10 سال با اون کار اینجوری نبوده که من 10 سال کاش 10 سال پیش میرفتم برای خودم کار میکردم، مگه 10 سال برای خودم کار میکردم گم میزدم. اوکی، چون مخاطب رو اومدم رو مخاطب اینه به صورت آزمایشی این کارو کردم، 4 تاش خوب بوده یکیش بد بوده، اینو فهمیدم، اینو برای خودم که نمیتونستم این امتحان در هی بکنم 10 سال کردم به این جایگاه رسیدم. من نوعی توانایی این کار ندارم، ذهنیتم بزرگ شده، کارم بزرگ شده، میخوام خلاق باشم، میخوام فلان باشم، تواناییش هم دارم، منابعش هم دارم، منابعش الزاما پول و اینا نیستش. یعنی حتی اون سورسی که مثلا فلانجا رو به من اجاره میده، اون آدم ورزشکاره، اون نمیدونم شرکتی که فلانجا مجوز میگیره، همه اینا رو تو این 10 سال پیدا کردم. یه نتورک بزرگ، منابع، ریسورس زیادی دارم، میتونم برای خودم کار بکنم. من ترجیح نمیدم الان برای کسی کار بکنم، چون این سه تا پارامتر، یک اینکه ریسک پذیر باشه، دو اینکه ببخشید با شعور باشه، سه اینکه تواناییشو داشته باشه، رو کسی تو ایران خیلی نداره اونقدر. به پروژه خارجی فکر کردی؟ حالا خارجی که شاید فقط با تصویر باشه، یعنی نیاز به حرف زدن و جمله و کلمه نباشه. جرأتشو ندارم. من کار خارج از ایران کردم چون حس میکنم همین یعنی تو ایران که فرهنگش اصلا ممکنه متفاوت باشه. فارسی بلدم بخونم، میرم شرکت ثبت کنم، مثلا نمیتونم اینا رو بخونم، من اثبات کافه خیارات و فلان و آره این چیزایی میخونه قلم بسو، بعد من بخوام همینو برم توی کشور دیگه ای که تو زندگی نکردم، بعد میخوام شرکت ثبت کنم، حساب بانکی ثبت کنم، مالیات بدم، فلان بدم. نه پروژه رو تو ایران انجام بدی، یعنی از این پروژه برای خارج از ایران کار کردم قدیم، برای انرژی درینک اینا کار کردم که اسمشو نمیخوام بگم، برای یه سری از این استارتاپیا کار کردم که اون چیه که میذارن کرود فاندینگ میگیرن، یه چیزی هست کیک استارتر. آره برای اون کار کردم، مثلا برای چند تا پروژه برای موفقم بود. و اون یه پروژه کیک استارتری کار کردی یا برای کیک استارتر کار کردی؟ یه شرکت خارجی بود توی کیک استارتر. آره یه پروژه تو بعد یه شرکت خارجی بود که اونجا ولی محققم شد، یعنی ویدیو رو میدیدم بعد میخریدن دیگه، به اون حد نصاب رسید و اینا کار کردم. ولی که بخوام خارج از ایران کلا تو هر زمینه‌ای نبودم، تو شاید بودی، من در اون حد نیستم که برم شرکت از مالیات بدونم چه این بدونم چه، بخوام بعد 5 ساعت خاک بخورم اونجا. جرأت این کارو تو خارج از ایران ندارم، از مالیات و از بیمه و این چیزا. تا همین ایرانش میگم ما فارسی میفهمیم، 20 تا مشاور داریم، تهش یکی میاد یه صبح جریمه میکنه 100 میلیون تومان 200 میلیون تومان، این اشتباه کردی اونو فلان کرد. حالا اونجا رقم‌ها 10-20 برابر شوخی هم نداره، اینجا میاد یه صحبتی میکنه یه تخفیف میزنه، اونجا شوخی هم نداره. من داخل اتفاقا به دلیلی که این ازت پرسیدم دو تا چیز بود. یکی اینکه برای بیزنسی که خودمون داریم من فکر میکنم خیلی آیدیا خورش جالبه. ما یه پلتفرمی داریم که دیدی بیزنس ها میری توی سایت چه میدونم مثلا سامسونگ و ال جی و اینا، مثلا یه قسمت انجمن دارن و تو انجمن از هم یوزر از هم سوال میپرسن و توی اپلیکیشنی آره فروم. آفرین. ما سافر فروم میسازیم که یه مقداری مدرن تره، با چون سوشال نتورک ها اومدن و فیسبوک و اینستاگرام و یه سری فیچرهای تگینگ و کامنتینگ و ما یه فرومیه که خیلی شبیه سوشال نتورک، یعنی بیزنس ها به جای که بخوام برن رو فیسبوک گروپ باشن و روی چنل ردیت باشن و اینا، کاملا میتونن یه فروم خیلی مدرن برای خودشون داشته باشن.
و این خیلی آیدیا خورش بالاست، مخصوصا که ولی آیدیاش خیلی هم بیزنسیه. من فکر می‌کنم اتفاقا خیلی اینو میشه میون آدم‌ها اینو، و الانم خیلی اتفاقا هی داره بیشتر و بیشتر مد میشه، باب میشه، به خاطر اینکه الان سوشال نتورک ها نمیدونم الان داستانایی که براشون پیش اومده و خیلی از کمپانی‌ها الان تو توییتر تبلیغ نمی‌کنن. ایلان ماسک رفته با اپل و اینا صحبت کرد، یه جون مادرتون بیان تبلیغ بکنیم، ما تبلیغ شما رو کنار این کانتنت ها نشون نمیدیم، کنار مثلا این توییت دولت نشون نمیدیم، کنار این داستان نشون نمیدیم. و خیلی داستان اومده اصلا یه سری‌ها رو شادو بند می‌کردن که مثلا اینفورمیشنشون نشون داده نشه. خلاصه بیزنس‌ها ترجیح میدن که انجمنشون زیر دست خودشون باشه، خونه‌شون دست خودشون باشه. و ولی خیلی ایده تبلیغاتی باحالی هم من تو ذهنم میاد برای این انجام دادن، برای یه سافری که آدمو کارش اینه که برای مشتری ریلیشنشیپ بهتر بسازه. ببین من برای آدمای آشنا اینو به همه گفتم، دوستان نزدیکا، از اینکه میبینم یه چیزی میتونم خلق کنم و اون آدم پایه است و تهش اینه که چیز به من برمیگرده دیگه، یعنی حتی غیر مالی. من معمولا اصلا برای خیلی رایگان کار میکنم، ولی خب در بلند مدت شاید برام چند میلیارد آورده داشته باشه. من دوستم میخواد مثلا هتل بزنه، بهش میگم یه کانسپت تو اینجوری کن، مثلا گیمفیکیشن اینجوری باشه، این اینجوری باشه، این اینجوری باشه، پنتاوسش رو بده به من بعدا. فردا یه اتفاقی بیفته اونم از یه ور دیگه به من کمک میکنه. من الان اینجا مثلا این میخواست با من قرارداد ببنده 300 میلیون بود، خب اون فردا کار دیگه میکنه 1 میلیارد به من یه کمک دیگه میکنه و مالی هم بهم برمیگرده. برای آشناها میکنم چون که میگم یه مریضی، یه ویر خلق کردن دارن، دوست دارم این کارا انجام بشه، این اینجوری بشه، این اینجوری بشه. تو اوج خستگی مثلا مهمونم دارم، زنگ نمیزنم من بیرون چیزی بیا، سعی میکنم خودم یه چیز درست کنم، آب میوهش اینجوری بکنم، اینجوری کنم. همیشه دوست دارم این خلق کردنه باشه. برای آشنا دوست دارم چون میخوام اون بچه‌ای که داره بزرگ میشه رو ببینم، تو تربیتش چه تأثیری داشته باشم که اون برند توئه، برند اونه، برند هر کسی دیگه است. ولی برای بقیه که بگم بعد فردا روزی هم داشتم اینا، مثلا برنده کار میکنی بعد به یه جایی هم میرسه، بزرگم میشه. بحث این بود که گفتی که چه جوری میتونی ثابت بکنی، میتونه بیاد گذشته رو ببینه دیگه، من با این کار کردم، بیاد ببینه چه اتفاقاتی افتاد. خب 3 تا برند با 10 تا کار کردم، 9 تاشون انقدر بوم ترکیدن، ولی اون 9 تا 8 تاشون میگن که ما خودمون بزرگ بودیم، ما تیم فروشمون خفن بود، ما فلان بود. اینش برام زور داره. اگه بیام با سهیلی کار کنم یا با حسام کار کنم یا با مثلا یه دوست دیگه کار کنم، اینقدر صداقت داشته باشه که فردا روز بگی آقا دست در نکن، تو نقش حتی کوچیکی هم اینجا داشتی، اینم برای من ارزشمنده. آره. نه من خودم مثلا جذابیت کار کردن با اون شخص هم هست اصلا، حالا تو نتیجه خود کار میدونی، یکی اون هستن که این ایده بیزنسیه که مثلا خیلی آدم دست و دل دستش بازتره به خاطر اینکه بال بیزنسشه. یه دونم من پادکستم و احساس میکنم که خیلی‌ها برای من تو کامنت ها میزنن و اینا. خب من پادکست رو خیلی ارگانیک و بدونی که اصلا بخوام تبلیغ بکنم و اینا داره و کانورژنش هم بالاست، یعنی معمولا آدما اگه ببیننش خیلی هوک شدن و خیلی باهامون اومدن و خیلی حال کردیم و یه گروه خیلی آدینس باحالی هم شدیم و خیلی یعنی تو کامنت ها هم همه مثلا میبینم که آقا این کانورسیشن فقط مثلا این چنل 10K فالوور میدونی توی یوتیوب و بعضی موقع احساس میکنم خب باید آدم یه کاری بکنه دیگه. این ارگانیک خودم به عنوان یه بیزنس اونر میدونم که ارگانیک فقط راهش نیست. ارگانیک تو همیشه باید برای چند تا پامپ هم بهش بدی. یه ایده خیلی باحال هم مثلا برای طبقه 16 انجام بدی. اینم خیلی فکرشم ایده‌اش هم بالا. طبقه 16 تا یه طبقه است توی برج تو تورنتو، خونه منه. موقع کرونا اونجا می‌خواستیم اسم پادکست شد طبقه 16. موقع کرونا این موقع کرونا ارتباطات زیاد شده، یادت چقدر لایو و اینستاگرام زیاد شده بود. آره و کلا ایده‌ش هم زیاد. مثلا فکر می‌کنم مثلا شاید طبقه 16 بعد با صدای آسانسور شروع شه، مثلا تو مای طبقه 16 میدونی، یا یعنی خیلی ایده میتونیم براش داشته باشه آدم. اینم همینجوری داشتی دوشی میگرفتی راهی میرفتی بهش فکر کردی. من یه چیزی تو کلاسام میگم، حالا اینجا بگم خیلی خوشگل نیست. خلاقیت یه سری تمرین‌ها میدم تو کلاس‌ها، تمرین‌ها یه سری صحبت، بعد اصلا اینا یه سری اتفاقات دیگه میفته. میگم آقا شما تمرین میکنین، مثل اینکه مثلا آدمی که پیانو تمرین میکنه، آدمی که وزنه بعد انقدر تمرین میکنی تو این مثل آب خوردن دیگه اون قطعه رو میزنی و دسته همون دسته و حالا با وزنه برداری یه چیزی شاید عوض میشه، ولی تو پیانو دسته همون دسته است. فکر نمی‌کنی انگشتا دراز میشه یا قطور میشه یا چیزی، یه اتفاقاتی تو ذهنت اینا افتاده. خلاقیت هم همینه، تو آدم رو میبینی ولی آدم خلاقی. بعد میگم وقتی به اون درجه رسیدی، خلاقیت مثل دستشویی بزرگی، یعنی تو اگه داشته باشی نمیتونی جلوشو بگیری، خب اگه نداشته باشی یه ساعت هم زور بزنی نمیاد. حالا این خلاقیت هم همینه واقعا تو ذهنم. مثلا من رستوران دارم میخوام اسم بذارم، 3 ماه دارم روی این بریفر رو مغزم کار میکنم که فارسی باشه، مثلا 2 سیلاب بیشتر نباشه، این نباشه اون نباشه، این به این میگم به اون میگم به این میگم، یهو یه جا دارم غذا میخورم یه اسم میاد. خب
دیگه جلوشو نمیتونی بگی، دو تا دیدم کنارش هم میاد. ولی اگر نداشته باشه زور، آره این چیزایی که میگه تو همون و تو این داستانا واقعا یهو ذهنه شروع میکنه پروسس کردن یهو بعد یه ماه به چیزی میرسه که آره ما اسم بیزنسمون رو باید عوض می‌کردیم، یه سال طول کشید تا اسمشو پیدا کردیم. دقیقاً من تو خود کسب و کارها اینجوری خیلی اتفاق افتاده که برای پیدا کردن اسم. آره هوتن خیلی خیلی دمت گرم، خیلی حال کردم، مغزمون هم روشن شد، آدم هم انرژی کلی گرفتیم و حالا امیدوارم که دوباره بیشتر با هم صحبت بکنیم، ببینیم که امیدوارم هم به این حلقات ادامه بدید، چون من یادم ایران که اومده بودم به هر حال ایران یکم فانم بود، یعنی به هر حال بیلبوردها با نمک بود، مثلا هر از گاهی که می اومدم ایران و اینا نگاه می‌کردم، حالا یه مقداری بعضی جاش خیلی لوس شده بود و اکستریم، ولی کلا میفهمیدی که به هر حال دیگه سمت کریتیویتی رفته بود شهر و کشور و اینا، یه تاچ هایی داشتن به هر حال میزدن ملت، ولی حالا امیدوارم که بیام از نزدیکم ببینمت و حالا اگرم تونستیم حتما با هم یه همکاری بکنیم. من خیلی بهت گفتم، همون اولم گفتم، من به واسطه استارتاپ دوست دارم کارهای کریتیو بکنم، دوست دارم تبلیغ براش بسازم که بعد به بهانه تبلیغ موزیک براش بسازه آدم، بعد براش کارهای آدیو بکنه، بعد براش کارهای انیمیشن بکنه و اینشو دوست دارم دیگه. خلاصه اگه پایه بودی که هم برای بیزنسی که اینور داریم و هم برای طبقه 16 ایده‌ای داشتیم، من خیلی پایه‌ام بعداً بشینیم با هم یه چتی بکنیم. پایه که هستم اگه اون ویره رو تو من بتونه متبلور بکنه، بتونم یه کاری بکنم جذاب باشه برام، آره یعنی فارغ از بحث مالی و اینجور چیزا که با کسی ندارم، اون برام خیلی اولویت، چون این زندگی که داریم میکنیم خیلی بزرگ منشی میخواد که یک روزی به این برسی. دوستی دارم هی میگه بیا این کارو بکن، بیا این کارو بکن. یه روز اومده میگه آقا صنعت پرسود تو ایران سیم کارت، پارسال اینقدر سیم کارت خریدیم الان قیمتش اینقدر شده. اینا گفتم وقتی میخوای بخوابی شب به این فکر میکنی که من مثلا سیم کارت فروشم، بعد میری یه مهمونی میگه من سیم کارت فروش، سیم کارت 5 سال پیش خریدم 5 برابر، به خودت افتخار میکنی. خب من به این خیلی باور دارم که من زندگی دارم میکنم، اگه پولم 3 برابر، پول مهمه، همه چیم داره تاثیر میذاره، اما ماشین هم، رو سلامتم، روی موم، روی همه چیم داریم پول تاثیر میذاره. اگه خورده خوراکم بد باشه، موم اینجوری شامپو مشکل داشته باشه، میفهمی؟ بعد این میشه ظاهرم، بعد با این میرم دختر بازی میکنم، با اون فلان میکنم، همه اینا به هم دیگه ربط داره، منشأش خیلی پول مهمه. ولی اگه حال نکنم با اون کسب و کاره، زندگیم یعنی همش دارم خودمو اذیت میکنم که به یه پولی برسم، اونو سعی میکنم نخوام، یعنی توی بالانس اوکی با پول خیلی اوکی نیستم، دوست دارم کار باحال بکنم، اگه پولم یونانش باشه که بهتر، پول بیشترم باشه بهتر، ولی اون کار باحال برام اولویته. دبیر زبان اتفاقا دیروز داشت به من میگفت، اینجا نشستیم حرف میزدیم و میگفت من اگه برمیگشتم به عقب حتما بیزنس میکردم به جای که برم تو آموزش پرورش و تمام زندگی و وقت عمرمو بذارم و اینا. گفتم عمرن اگه برمیگشتم عقب این چی بیزنس بزنم که تو حالا ایده‌اشو داری، ولی کدوم حالا ایده بیاد تو ذهنت که تو صبح تا شب بخوای ازش خواب پاشی بری و بیای و بری بیای، از ته نگاه میکنی راحت گفتنش و کاملا باهات حرفت موافقم. اصلا من هیچ کاری که حال نداره نباید کرد. دقیقاً. مرسی از تو و امیدوارم که الان این قطع میکنم مشکلی نه بابا تو اصلا 99% هم آپلوده، یعنی اصلا خیلی مشکل خاصی نداشتیم. از همه کسایی که الان گوش کردن نیم ساعت طول کشید اول که واسم دیروز تست کردم و یه تست جاش اوکی بود، الان نیم ساعت طول کشید اینو به اون بزنم، یو اس بی اینو به اون زبون هات اسپات کنم، اون از این بگیرم که حالا تو نگران اونی. حالا من چیزی بگم، منم یکم نگران بودم که من منگول نباشم، به خاطر اینکه من الان تایم زونم من الان استرالیام تایم زونم با کانادا باید باشه، دارم با بچه‌ها اونجا کار میکنم، بعد خیلی تایم، یعنی تازه یک شب من اونا بعد یعنی من از یک شبمون اینجا بیدارم تا 5 صبح و من الان دیشب یک تا 5 صبح بیدار بودم، 4 ساعت خوابیدم، پا شدم، بعدش برام با تو پادکست ضبط میکنم و من یکم اینجوری که بعد دیدی منگول میشی نمیخوابی، مثلا اینجوری که کلماتو گفت ماهانا گفت چیکار داری میخوای بکنی، گفتم من الان میخوام کلمه پادکست نمیاد تو ذهنم و واسه من خودم یکم نگران خودم بودم، ولی الان من دوباره باید قطع بکنم، دوباره مثلا یواش یواش دیگه کارم چند ساعت دیگه شروع میشه، ولی نه خدا رو شکر فکر کنم خوب پیش رفت دیگه، هم از نظر تکنیکال مشکل نداشتیم، هم منگولیت من خیلی زیاد نیومد وسط قضیه. مرسی، دست در نکنه. دمت هم گرم، خیلی مشتی هستی. ممنون. من استاپو میزنم ولی تو کاری نکن. دمت گرم. مرسی خدا.